بله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بیننده عزیز و گرامی، اولا پوزش به خاطر تأخیری که در برنامه داشتیم. خوب بعضی از مشکلاتی هست که اگر فعلا دقت داده باشید یعنی که تصویر ما از روزهای گذشته کاملا فرق کننده است، چون به شکل دیگر برادرای تکنیکی پیوست نمودند. خوب دیگر اکنون من اونقدر زیاد نمیفهمم، ولی مهم گفتن از شکل برنامه های قبلی این برنامه امروز فرق کننده است از نگاهی یعنی وضعیت و حالت افیر و تصویر. خوب خدا کند که در شما هم چنین باشد و آنچه که میگویند هم به همین شکل باشد. خب بیننده عزیز و گرامی، برنامه‌ای که گذاشتیم واقعا هم نیت خدیت کسه یا اینکه دور نرفته از وضعیت و حالتی که در دنیا میگذرد. ما هم برنامه داغ روز و آن چیزی که هر دیکتاتور و هر اوزورپاتور و هر شخصی که بالای ملت و مردمش ظلم میکند، این حالت ها را دیده واقعا هم در حالت شوکی و در یک حالت خیلی بد خودش را یعنی قرار میدهد. گاها در سالهای گذشته واقعا برای خود من هم یک چیزی نه اونقدر یعنی داخلی وضعیت وقتی که اهمیت میدادم، مشکلاتی یک کشور همسایه را از نگاه سیاسی میفتیم. خوب دیگر کشور همسایه است، مشکلات دارد، سرحد دارد، ما هم یعنی که سرحد داریم و فرقیت برای ما همین است که یعنی ما کشور دیگر هستیم و هیچ تأثیر برای ما نخواهد داشت. ولی وقتی که به مرور زمان به قضیه ها دقت میدهیم، همسایه هر مشکلات داشته باشد حتما تأثیر آن به کشور همسایه خود میرسد و در این هیچ شک و شبهه‌ای نیست. حتی در همان قاره، در همان کنتیننتی که یک کشور دیگر قرار دارد، تأثیرش حتما به این کشوری یعنی که همسایه کشوری پس از در همون کنتیننت قرار داشته حتی تأثیرش میرسد. خب این یک چیزی معین است و این چنین میدانیم که بعضی از کشورهایی که حتی مثلا ببینید که کشوری مثلا نپال یا سوریه یا عراق یا هر کشور جنگ زده دیگر که از ما چقدر یعنی که دور هستند، خیلی دور هستند، ولی تأثیرش حتما برای تاجیکستانی میگذارد، برای حکومتی یعنی که کنونی کشور میگذارد در بسیاری از حالتها. و این چنین آنچه که در یعنی که ونزوئلا گذشت ما به خوبی دیده ایستادیم که اگر چنده که از نگاه دخول یک کشور خارجی به خاطر از بین بردن یک دیکتاتوری یک ملت دیگر، اگر ما اینا به شکل یعنی بگیم که کاری خوبی کرد، پس این دخالت مستقیم یک کشور دیگر با کشور مستقل دیگر است که استقلالیت از بین می رود و قانون‌های یعنی بین المللی و آن چیزی که از نگاه قانون‌های یعنی که از نگاه جهانی قبول شده است اون پایمال و زیر پا می‌گردد. خب در این یگان شک و شبهه‌ای نیست که آنچه که تجاوز در به حریم خصوصی هر کشور دیگری کار هیچ کشوری نیست که برود باید که یعنی که حمله کند و خب اگر چنده که اون مثلا هر اوزورپاتور و دیکتاتور هر قاتل و جنایتکاری باشد، ولی خوب میگویند که خود کرده را دوا نیست و ویلای پنهانی. البته منظور من مدوران است، ولی منظور من رحمانوف است، چون رحمانوف با دستی اجنبی ها با قدرت رسید و همون اجنبی که به قدرتش رسانید همون نیز میتواند که شخصی که او را به قدرت رسانده است او را از قدرت دور کند. در این هیچ شک هم نداشته باشید که اگر به مراد و وفق اون خواجه کار انجام ندهد یا خواجه آن چیزی که گفته است یا طلب کرده است اگر مخالفت به او داشته باشد، پس حتما به آن جایگاه اصلی که نیکتا بود و همون جایگاه اصلی نیکتایگیش
یعنی که اون رئیس جمهور، اون شخصی که توسط خواجه به قدرت رسیده است، حتما به همون جایگاه پستش یعنی برده رسانده می شود. مثلا ما در همسایه کشورهای خودمون البته گکچپی ها یا اینکه کودتاهای نظامی را دیدیم و کودتاهای داخل حکومتی، مثلا در همین همسایه کشورمون ازبکستان به شکل خوب دیدیم که چگونه شخصی که اصلا یعنی در پروژکتی به حکومت آمدن میرزیوف نبود، خوب دیگر با کمک های بعضی از افراد از روسیه توانستند که میرزیوف به قدرت برسد. البته این یک بگو مگوهای داخلی میانی یعنی که همین سیستم صورت گرفت و این چنین اگر بگیریم نگاه کنیم خودی همین توقیف پیشنهاد خودی نظربایف بود، البته خوب آمد به قدرت رسید، ولی بسیاری از خیشتوارشان باز گرفت، زندانی کرد. خوب حمایت به خودش وجود دارد فعلا تا جای، ولی در اصل ببینید که یعنی بعضی از حالتهای در کشورهای گوناگون از نگاه داخلی، از نگاه سیستماتیوی، از نگاه اینکه کشورهای پاساشوروی در زیر اطاعت کرمل هستند و خب به همین شکل‌ها صورت گرفت. ما در سالهای گذشته، در عصر گذشته البته واقعات در کوبا دیدیم، سال 61 چه حالت‌ها شد و به چه منجر آورد رسانید و این چنین در نیکاراگوا و همین کشورهای دیگری یعنی که امریکای لاتینی هم وضعیت‌ها به شکل‌های گوناگون پیچیده بود. البته کشور ونزوئلا یکی از کشورهای بای و ثروتمند از نگاه ذخیره‌های زمینی، چنانکه که رحمان خودش در بارها صحبتاش گفته است که تمام تبلیغ مندلف در تاجیکستان وجود دارد. انا همون نفتی که در یعنی که این کشوری امریکایی وجود دارد، قاره یا کانتیننت امریکای لاتینی، میتونیم بگیم که حتی از کشورهای صادر کننده نفت دولت‌های خلیجی که سعودی یکی از کشورهای بزرگ استحصال کننده نفت است، بیشتر نفت دارد. نفت ونزوئلا بیشتر از نفت سعودی است. و من از نگاه اقتصادی خیلی از نگاه‌های دیگری هم کردم. همون تبلیغ مندلوم در همین کشور یعنی که ونزوئلا خیلی زیاد است ولی یگانه چیزی که مشکل است این اتوبوسچی، این اصلا یک اتوبوسچی بود که خب هوگو چاوز رفیقش بود و با همین شکل صادق بود با اون. خب خیلی از کارنامه‌های در گذشته با اون یا با اون کرده است که این دلالت کننده بر اون نمی رود که یعنی که شخصی که چنین کرده است با یک نفر یعنی که قسمتی تقدیر ملت و مردم در دستی یعنی که این نفر گذاشته شود. و بعداً ما خوب میدونیم از نگاه ژئوپلیتیکی و سیاسی که کوبا یکی از کشورهای واقعا هم مثلا کمونیستی یا این که نظامی همون کمونیستی داشته و ولی از نگاه اقتصادی بازم کشوری خوب دیگر یعنی که ضعیف است. از نگاه اون چیزی که ذخیره های یعنی که طبیعی هم داشتن نه به مانند ونزوئلا هست و خوب همه میدونیم، اگر چنده که کسی برادره که تماشا کرده باشن یا وضعیت بدانن، کوبینسا بودن که یعنی محافظانی مادورو بودن، یعنی که انا همین از کوبا. چرا؟ چون که اقتصادی ونزوئلا توسط یعنی که کوبینسا اداره میشد از نگاه چون که اینجا نفت داشت و مواد مخدر همچنین از این منطقه ها با یعنی که اونجا می اومد و از اینجا صادر میشد به دیگر کشورهای دیگر توسط چون دولت در دستی همین افراد قاچاقبر قرار داشت که اونها خوب دیگر توسط هواپیما انتقال میدادن مواد مخدر را به هر طرفی که بخواهند و افرادی که در این زمینه یعنی که تجربه خوب دارن اونها کوبینسا بودند و اونها محافظانی همین مادورو و افرادی باوریناک و افرادی که در حمایت کردن این گویا اینکه تو مجرد میگیم بکم خیل ما را حمایتت میکنیم.
و خب در این زمینه باز هم روس ها بودند که سر کلشان پیدا شده، چینی ها بودند، خب و کشورهای دیگری هم در اینجا وجود داشتند که گویا حمایت به شکل، یعنی که خب دیگه این کاربردهای سیاسی است، یعنی که داشتند. اما در اصل که بگیریم وضعیت اساسی یعنی که در دست کوبی ها بود و کوبی ها در اداره دولت ونزوئلا سخت یعنی سهیم بودند و همه آنچه که اونها میگفتن یعنی که انجام میشد و بالاخره نتیجهش را هم دیدیم که مبلغ مونده شد به سر اون، به سر مادورو و باز هم یعنی که این کار کرد و همین خیل حتی در خانه خودش خواب نمیرفت، در یک یعنی که جایی که از نگاه نظامی یا این که یکی از ارکانهای نظامی همون منطقه بود، در همونجا خواب بود. چون که ترامپ گفت ما یعنی که گرمه قپیدیمش از تیوپلین که از پاستیلش قپیدیمش، یعنی این دلالت بر همین میکند که اصلا اهمیت ندارد جنگ، کشتن یعنی که بمباران کردن 1.5 ساعت کشور تماما یعنی اهمیت ندارد برای او را که در کشور چی میگذرد، حالا هم خوب بود. ولی یعنی این دولت از این میکند که آنچه که در کشور میگذرد یعنی که برای این نفر اهمیت نداشت. ولی خوب هم باز هم میگیم که کشورهای امریکای لاتینی در عموم اگر بگیریم با مانند عقاید کمونیستی و عقاید مغایر با اون دموکراتیایی که امریکا میخواهد در عموم اکثریتشان دارند و در این همه آگاه هستند از نگاه یعنی که اعتقادی که دارند اونها و اونها اعتراف نمیکنند امریکا را. خب اگرچند دیگه اعتراف نکردن اونها دلالت بر نبودن یا اینکه بر زور نبودن نمیکند، ولی خوب دیگر به همین شکل اون کشورهای یعنی که امریکای لاتینی در عموم هستند و این دلالت بر آن میکند که گویا خودشان کاملا جدا منزوی میگیرند از آن چیزی که یعنی که در امریکا و قانون و کیفر جنایی امریکا یا اینکه اون چیزی که به قانون‌های مشروطه جهانی عمل کردن، میگن اون چیزی که تو دیکتات میکنیم و نمیکنیم. خب این باز هم برمیگرداند این مردم به همون موچینیکوف، به همون افرادی که در مقاومت هستند، چنانه که فیدل کاسترو و چنانه که چه گوارا و چنانه که خوب کشور افراد زیاد دیگری که در کشور یا قاره امریکا به همین حالت ها روبرو بودند و ما از نگاه سیاسی وقتی که اهمیت میتیم امریکا تا همین دوره ترامپ یعنی که یگان نمود خیلی مناسبت نتوانسته بود انجام بتید. در عموم اگر بگیریم مناسبت هایی که مثلا همین تا مناسبت های عادی بودن، یعنی نه مناسبت های قویه که چنونه که با چین داشتن که با روسیه داشتند، اینها یعنی که چنین مناسبت ها نداشتند. یعنی این دلالت بر این میکند که زبان یافتن با اونها از نگاه اعتقادی امکان ناپذیر بود، ولی زبان یافتن با یعنی که روسیه چون که بقایای همون کشور پهناور کمونیستی است یا اینکه خیتای به همین شکل یعنی که رابطه های وجود دارد و چیز پول هست که میان اینها پیوست های یعنی که صورت میگیرد. خب این از نگاه اعتقادی و دیدیم که نهایتش چی شد و در حدود چند دقیقه پرزیدنت یک کشور از داخل جای خوابش از پاستلش تیوپلین که میقپن میگیرن میبرنش. خب این مسئله است که دیگر امریکا نشان داد که من قدرتمندم، من توانام، من میتونم کاری را انجام بدیم که یگان جنگ جنجال صورت نمیگیرد، یگان نفرم کشته نمیشود، نفری موردی یعنی که نیاز ما یعنی که کاری که بخوام انجامش میدیم. مثلا دقیقاً همون مبلغی که گذاشته بود به سر مادورو گذاشته بود به سر جولانی، هممون شاهدیم، همین دقیقاً این به این مبلغ بود، به سر یعنی که احمد شرعم همین مبلغ گذاشته بود، ولی اون به شکل دیگر تمام شد، ولی این به شکل دیگر تمام شد. خب البته این مبلغ 50 میلیون، اون مبلغ 10 میلیون بود، ولی مهم که مبلغ های به خاطر بازداشت اونها و یا اینکه خوب به ضرر گرداندن اونها گذاشته شده بود، ولی اونها به شکل با شکل‌های گوناگون فرجام یا نهایت اونها همیشه صورت میگیرد. برای چی؟ به خاطر که یعنی که سرنوشت هر کس
به شکل‌های گوناگون رقم زده می شود. همیشه دیکتاتوری که می‌بیند یکی از پرزیدنتان کشورهای دیکتاتوری دیگر، اگر چند اهمیت بدیم 13 سال از سال 2013 یعنی که مادورو تا حاضر پرزیدنت است، یعنی که اگر از 2013 تا امروز دقت بدید 12 سال، یعنی که از 13 تا 2023 از 2023 13 12 سال بیشتر یعنی که پرزیدنت است. یعنی میتونیم بگیم تقریبا دویم دوره پرزیدنتیش. یعنی این دلالت بر چی میکند؟ دلالت بر این میکند که یعنی نه حالا او قدر دیکتاتوری که به مانند که رحمانوف است و همون جنایت هایی که امریکا دقیقاً بر سر مادورو گذاشته است، دولتی غیر لگیتیمی، غیر مشروع، حکومت رحمانوف هم غیر مشروع است. دولتی که مافیا ادارش میکنه، دولت رحمانوف هم مافیا اداره میکنه. دولتی که نارکا کارتل، یعنی که در اونجا دولت خودش در اداره نارکا کارتل سهیم است، رحمانوف هم در اداره نارکا کارتل سهیم است و چقدر مواد مخدر توسط سرحد، توسط فرودگاه، توسط تمام ناقل هایی که دو ناقل است، یکی بری و یکی یعنی جوی، چون در ما بحر وجود ندارد، جو یعنی که بر زمینی و آسمانی، کاملا یعنی نارکا کارتل های داماد های رحمانوف استفاده میبرند و از نگاه مواد مخدر یکی از کشورهای استحصال و توزیع کننده مواد مخدر است و حتی فعلا استحصال حبوباتی، یعنی همین داروهایی که یعنی که مواد مخدر در آنها وجود دارد. حتی دختر رحمانوف خودش استحصالش میکنه، پروینه، یعنی که شمسلا چنو داره، اشرف گلوف استحصال کننده همون صفت فرمایی که ما شما میبینیم. البته در خوجند، در باباجان غفورов، در بعضی از منطقه ها برای استحصال همین داروهای یعنی که نارکوتیکی سهمی بزرگ دارند و اینها خودشون استحصال میکنن و با کشورهای دیگر برای صادر کردن صادر میشه، چه ازبکستان باشه، چه قرقیزستان باشه، چه قزاقستان، چه روسیه و دیگر کشورهای دیگر. 100% در این یعنی که ما مطمئن هستیم که این عائله در استحصال مواد مخدر توسط داروها، یعنی که پروینه و یعنی که همسر اشرف گلوف با کمپانی صفت فرمش انجام میدهد. و این چنین یعنی فراز شمسلا صاحبوف که رخشانه دختر امام علی رحمانوف که یعنی سفیر تاجیکستان در بریتانیای کبیر است، ما میدونیم که چگونه به یعنی که کارها و افیارهای عمومی در کشور قرار دارد که یعنی کشاندن و انتقال و تمام این مسئله های مواد مخدر توسط این شرکت انجام میدهد. و این چنین ظاهر گفتنی یعنی داماد دارد، داماد کلانی رحمانوف دقیقاً با همین رهبری مواد مخدر چیکار میکند؟ یعنی که کار میکند و برای ارسال کردن به روسیه توسط کامیل میرزاعلیف وکزلی ژده و توسط فرودگاه بین المللی تاجیکستان زین الله شریف زاده مسئله مواد مخدر از تاجیکستان به روسیه، به ازبکستان، به قرقیزستان، به قزاقستان، به همین جاها مواد مخدر ظاهر یعنی که شمسلا، خب پروینه، میدونیم که اشرف گلوف سفیر تاجیکستان در یعنی که دبی و این عمل ها دست میزنند، در اینها هیچ شک و شبهه نیست. اکنون این سپچکه را اگر ما همین زنجیره مافیازی که اینها همین کارهای مواد مخدر را انجام میتین اگر دقت بتیم، مادورو در پیش اینو یک یعنی که کودک مادورو با مانند رحمانوف 7 دختر چند هزار داماد نداره. مادورو هم خودش زنش خوب دیگر درباره فرزنداش این کارکار نمایش یگان گپی دیگری وجود نداره در رسانه ها که بیشتر اهمیت بدیم تو این که بدانیم خانواده مادورو با خانواده رحمانوف یک جای دقت دادن. یعنی واقعا هم یعنی این اتهاماتی که برای امریکای لاتینی یا یک پرزیدنت امریکای لاتینی وارد می شود که سببی دزدیده شدن او از جای خوابش توسط مرزکی کاتی امریکا صورت میگیرند، پس باید
واقعا ما هم باید گپ زنیم که رحمانوفی که ما و شما امروز داریم مادورو در پیش این دست اوگیرکش نمی شود. باید مقامات امریکایی، مقامات های دیگر کشورهای گوناگونی که در قضیه های دیگر کار میکنند فکر میکنند که ما یک جنایتکار را بازداشت کردیم، البته رد و یعنی که عکس العمل های پرزیدنتان یا اینکه رئیسان کشورهای اروپایی و جهان در این قضیه به شکل گوناگون بود. مثلا روسیه کاملا مخالف بود، چین کاملا مخالف بود، حتی مکرون به شکل، حتی پرزیدنت دولت اروپایی به شکل یعنی که این کار ما باید یعنی که به یک شکل بیان کرد که از همون گفتن جانبداری نبود یعنی. و این چنین دیگر کشورهای اروپایی در این مسئله صورت گرفت به شکل هر یک کس در حریم خصوصی یک دولت دیگر داخل شدن نمیتوند پذیرد. اگر که پذیرد گفت همون مردم تاجیک میگن کمپیر مردن که مشکل نیست ولی عادت میشود دیگه، اگرچه که این از نگاه اعتقاد درست نیست ولی خوب میانی مردم این مقوله هست، میگن آخی کمپیر مرد با بعد یو کمپیر میگه کمپیر مردن مشکل نیست ولی این عادت میشود دیگه، همین تا دیگه مرده سنه علاوه دیگه آدمی خرچه اوش هم مرده است اگر که عجل و حیات در دست الله هست. ولی خب دیگر این مقوله مردمی است که خب میگویند، هر یک کدام شما شنویدید. ولی اگر چنده که با مادورو این کار کردند از نگاهی اون که اون یکی از نرکبران ها و یکی از افرادی که یعنی که اداره بزرگ از نگاهی دولت و قدرت یعنی که این کار میکرد، مثلا یک زوادی که در سوریه بود که بشار اسد توسط ماهر اسد اون انجام میداد و با تمام خارج اون یک امفیتامین یک ویتامین یک کراچی چیزی بود که نمیدونم اگر در یاد کسی باشد، همون روزهای اول نوشته بودیم همون موادهای یعنی که چی بود که ماهر همون استفاده میکرد میبرور در دمشق، یعنی همون شاهدیم که برای همون چقدر یعنی که مثلا پول کار میکرده همون دارو را استحصال میکردن در خود دمشق. و ببینید که در خود تاجیکستان امریکا آمد تا سرحد تاجیکستان یعنی افغانستان آمد به خاطر مواد مخدری که در افغانستان هست و قوه‌های جنگجویی که وجود دارد پس از داخل شدن شوروی به افغانستان و کشتن یعنی که حفیظ الله امین که بعد از اون بعد آورد خوب ببرک ترکی بود، خب یک لو دیگه همین خیلی آوردن گرفت دیگه هیچ قرار نگرفت و بالاخره سالی یعنی که 89 برآمد از اونجا و به هرج و مرج تا به حال یعنی که وضعیت به همون شکل و اوش تمام کرد با امریکا درآمد. یعنی روسیه به خاطر کشورکشایی و رفتن رسیدن به آبهای گرم بود هدفش، تا اینکه افغانستان هم داشته باشد در خودش، تا اینکه پاکستان گویا که زیر سلطه امریکا است و این باید قدرتش باید یک کشور دیگری هم ردیف شه باید بگیرش، خیلی که فعلا اوکراین هست و گویا که نمیخواهد یگان چیزی زیر یعنی که هجوم در مرزهای روسیه باشد. روسیه افغانستان دقیقاً به مانند همین کاری که در اوکراین امروز دارد همین یک سیاست دارد. ولی امریکا از چه قدر کیلومتر آمد برای افغانستان یعنی که چی کارهای انجام داد، دو پرزیدنت همون یعنی کلی کرزای قطعی کلی اشرف غنی دو پرزیدنت یعنی که گذاشت و کار کردند و چی قدر یعنی که 2 دهه در افغانستان بود. خوب دیگر با اینکه اون یک کشور خارجی یک کشور دیگر وارد نمی شود به خاطر چشمای زیبای مردم افغان یا اینکه گویا کار کند، ولی مهم داخل افغانستان شدند و چقدر کارهای صورت گرفت. اما تاجیکستان دولت است که زیر نفوذ کرملین قرار دارد. خب باید دقت بتیم، تاجیکستان کشور است که زیر نفوذ کرملین و کشورهای پس شوروی هست و این نقطه است که در این نقطه نه چین و نه امریکا یعنی که نباید به شکل‌های دخالت کنند. درست و آن چیزی که در اوکراین روسیه کرد یا که در افغانستان کرد میتونیم بدیم که به خاطر نزدیک بدن به سرحداتش نباشن کسی که یعنی که کشورهای جزوی ناتو یا این که بلاک‌هایی که با امریکا و هم پیمانانش یک جا هستند. اما آن چیزی که در ما میگذرد این یک پیام میتواند حتی همین عمل کردی
یعنی که ترامپ با مادورو یک پیام هم میتونه داشته باشد که یعنی کشورهای امریکایی که هستند در کنتیننت امریکا، امریکای لاتینی، اینها حوزه یعنی امریکا خودش هستند، با اونها هر کاری که میخواهد انجام میتید. یعنی این دلالت بر قدرت نمایی هست و روسیه هم در همین قضیه دقیقاً همین گپ با امریکا و با دیگر کشورها یعنی آشکارا میتوند بگد که من روسیه کشوری هستم که کشورهای پاسا شوروی دقیقاً جای ما هست و در یادتون باشد من چند پیش هم یک صحبت پوتین براتون گفته بودم که هر کجا که پای سلطنت روس پاشا مانده باشه اوجا روسیه حساب است. یعنی این مسئله از ترامپ در بوازمینتر پوتین گپ زدگیه. یعنی هر کجا که سرباز روس قدمش گذاشته است اونجا روسیه حساب است، یعنی کشوری که تابع روسیه هست. پس یعنی این قضیه نیست که دیگر ما بگیم که نه ما به کدام شکل دیگر، ولی این وضعیت و حالتی که فعلا در ونزوئلا شد میتونه در هر کشور دیگر، تاجیکستان، یعنی که شما فکر نکنید که یعنی این شکل و این کار نمیشود. ولی من همیشه و بارها گفتم آن چیزی که در نپال شد در تاجیکستان دقیق او سیناری نمیشود. او سیناریایی که در یعنی بنگلادش شد در تاجیکستان او سیناری نمیشود. او سیناریایی که در نپال در یعنی که چی نام دارد در ونزوئلا شد فکر نکنید که دقیقاً همین سیناری میشود. یک سیناری میشود که با دیگر افراد و دیگر دیکتاتورها وضعیت رحمانوف میبینن و باز به حالش گریه میکنن. چرا؟ چون که همه سرنوشت های دیکتاتورها با شکل های گوناگون رقم خورده است. به این شکل نیست که همه آن چیزی که با یک پرزیدنت شد به این پرزیدنت دیگر هم به این کشور دیگر هم به همون شکل باشد. یعنی نه، شکل های گوناگون دیگر یعنی الله سبحانه و تعالی مسخر میکنه تا اینکه این دیکتاتوران اوزورپاتور آدمکش و قاتل به همون شکل ها باید مجازات شوند. پس این دلالت کننده از یعنی چی است؟ دلالت کننده از دارنده مالک الملک الله هست، یعنی که عزت در دست الله هست، ذلت در دست الله هست. میتید ملک به هر کسی بخواد، میگیرد ملک از هر کسی بخواد، ولی نه به این ملک دادن که رحمانوف ملک فکر کرده است گرفتم، چون که این توسط همون خاری و ذلت به زانو رفتن قدرت گرفتگی است. خوب دیگر مهم قدرت در دستش است و هر ظلم و جنایتی که انجام میتید در کشور دیگر یعنی که برای همه ما و شما معین هست. ولی رحمانوف خوش نمیبره برای کاری که با ما دور گذشت. ولی رحمانوف باید خو روه، رحمانوف باید بدونه که یعنی سرنوشتی او کاملا به شکل دیگر یعنی رقم زده شده است. سرنوشت رحمانوف نه بر مانند سرنوشتی یعنی که سروزیر بنگلادش یا اینکه از نپال یا اینکه مادورو یا اینکه بشار اسد یا اینکه قرقیزستان باقیوف یا اینکه نظربایوف یا اینکه صدام که دارش کشیدن یا اینکه معمر قذافی که زده کشتنش یا اینکه بن علی یا اینکه مثلا حسنی مبارک. نه، سرنوشتی تو کاملا به شکل دیگر رحمانوف، سرنوشتی رحمانوف کاملا به شکل دیگر است و انشاءالله سرنوشتی که لایقی خودی رحمانوف باشد، لایق همین جنایت هایی که رحمانوف انجام داده است لایق همین جنایت ها باشد و سرنوشتی اون به همون شکل حتما یعنی که می شود. چرا؟ چون که از این گریز نیست، از آن چیزی که بر سر رحمانوف باید بیاید از اون گریز نیست. لا راد لقضاء الله، هیچ یعنی که امکانی تغییرات و امکانی تغییر در آن چیزی که الله سبحانه و تعالی میخواهد وجود ندارد. الله سبحانه و تعالی هر چیزی که خواست سرنوشت اون معین است، کن فیکون است. ولی ما فعلا حدس میزنیم به کدام شکل، ولی حدسی عمومی من، حدسی که من میزنم و از اون شناختی که من دارم از اون منطقه، از اون جایگاه، از اون یعنی که فعلا وضعیتی که هست، انا همین اوکراین هست. بعد از اوکراین پوتین رحمانوف انیق نمیموند
یا در حالت باخت یا در حالت برید. هر دو حالت هم برای رحمانوف سرنوشتی خیلی بد است. در حالت پیروزی یعنی که مسکو در اوکراین بازم برای رحمانوف بد است. در حالت شکستی پوتین در اوکراین بازم برای رحمانوف بد است. چرا؟ چون که رحمانوف در اون حالت یعنی دیگر به شکل دیگر می شود، می بیند که پوتین باید داد و در حال مهره ها در داخل کارشان انجام میتین. در حالت پیروزیش خب دیگه پوتین معلوم است که پیروز شد. این افرادی که در وضعیت های مشکل با اون چیکار کردن یعنی که حتما جواب خواهد داد پوتین، یعنی که رحمانوف. و همون خاطر هم پیروزی پوتین در اوکراین بر علیه رحمانوف است، هم یعنی که شکست پوتین بر علیه رحمانوف در تاجیکستان تمام می شود. هر دو حالت هم نهایت بده برای رحمانوف است. و رحمانوف همیشه و همیشه محلل ها بارها و سالها هست گپ زده ایم در مورد انتقال قدرت از پدر و پسر، چنانه که علیف حیدر علیف کرد با الهام علیف در یعنی که آذربایجان، یا اینکه سردار بردی محمدوف در ترکمنستان. ولی تاجیکستان کاملا بازم میگم که کاملا تاجیکستان به گونه دیگر و به شکل دیگر همون قدرت هم اگر صورت بگیره، انتقال قدرت صورت میگیره، نه به اون شکلی که ما فکر کنیم رنگی بردی محمدوف، نه به اون شکلی که ما فکر کنیم به مانندی که در آذربایجان حیدر علیف با الهام علیف کرد. چون که سرنوشت رحمانوف کاملا دیگر است. و رحمانوف اصلا تا وقت زنده نمیخواد قدرت به یگان کس بتیه، فقط خودش و حقی صحبت کردن کس دیگر در اینجا وجود ندارد. چرا؟ چون که رحمانوف شخصی است که یعنی که امکان ندارد که قدرت حتی با بچهش بتیه و در این قضیه یعنی که بدون یگان مشکل باور داشته باشید که چنین است. و رحمانوف امکانی حتی یعنی که گذشتی همین وظیفهش با بچهش ندارد. چرا؟ چون یعنی که میخواهد که فقط خودش باشد و افراد دیگر، یعنی در حالتی که برای خودش قانون درست کرده از پیشوای ملت میتونه که یعنی ای پرزیدنت بالا باشه، میتونه پیشوای ملت پرزیدنت رستم هم مونه خودش همیتا، ولی بازم میخواد که همیتا خودش برای ملاقات را بکنه. میتونه رندی بردی محمدوف یعنی که خیلی که سردار کردگی مثلا پرزیدنتو میرون حتی خودش هم میروه اشتراک بکنه، ولی نه، رحمانوف حالا هم نمیخواهد. ولی اگر کسلیش یعنی کسلی را دیده گلو گپا نمیگیرن، دستون میلرزن دیگه، ای عرخری و پدنالتگری را دیگه رحمانوف تمام وضعیتش به یک شکل مفلس آمده است قرار گرفته، در یک حالت خیلی بد قرار دارد. ولی در همین حالت هم رحمانوف نمیخواهد که قدرت با بچهش بتیه. ولی اگر خوب دیگه جانش پدنالت گذوری برومده که دیگه رستم ناچار وظیفه را ای رحمانوف میگیره و کارش دیگه ادامه میده. ولی با خواهش خودش اگر دیاتون باشه سال 2023 24 گفته که بود که من میرم، گفته بودن آخران سالی که رحمانوف میمونه 24 دیگه تا 25 ماه مرد تمام رحمانوف میروه. دیگه بعد از اون دیده که ایتری گپا صدها تا با ما میرسن، ولی ما دیگر میگیم این گپا دیگه فایده ندارن، این گپا دیگه فایده ندارن. این سال 2026 ماهی ینور داخل شد. اگر پدنالت عمر وفا کنه و بازم ادامه بتید، خب میروه دیگه همین خیل میرسد تا سال 2027 هم رحمانوف خودش میشود و همین شکل میرود. اما بازم برای ما معلومات میرسد که تا ماهی مارت باید که رستم بیارند، باید که فلان شکل شود و فلان کار شود، انا پارلمان انتخاب شدگی سال 2025 سال 2026 همین کار باید صورت بگیرد. بعضیاش میگن نه باید که تا نوامبر، یعنی که تا همین تیر ماه سال 2026 بعد از اون باید تمام. من دیگر باور ندارم به اینا. تا وقتی که اعلانی همون رستم شد بعد از اون میگیم که خلاص. ولی تمام مرحله ها برای آوردن رستم صورت گرفتگی، رئیسای احزاب زندان کردن، معاوناش یعنی که چی از سید جعفر عثمانزاده، چی از شاکرجان حکیموف، چی از افراد دیگری که در کشور هستند از احزاب سیاسی وجود داشتند و اونها را کاملا تجدید کرد و افراد جدیدی دیگر را گرفت آورد که جوان به مانند رستم باشند. چون که عبدالحلیم غفارزاده یا اینکه سید جعفر عثمانزاده یا اینکه افراد دیگری که با قطعی رحمانوف بودن در انتخابات گذشته با
یعنی که کی نباشن، با رستم نباشن، باید جوان باشن. همه مرحله ها را برای آوردن رستم یک نزب در رحمانوف بمره آماده کردگیان، ولی رحمانوف خودش نمیخواد قدرت بر رستم بتیه. انا دیکتاتور برحمش، انا میگن دیکتاتور برحمش. ولی در قضیه سرنوشت مادورو و سرنوشت رحمانوف ما همین باید بگیم که این سرنوشت باید ملت خودش برای رحمانوف آماده کنه. ما در یگان مرزکی کوت یگان کشور، ما در صبر، ما در یگان یعنی که افراد دیگر نیاز نداریم. و باید افراد همین ملت، از همین مردم، از همین مردم تاجیک باید که انا همین خیل اجاگش چاپلینکیه یا اینکه ترکاگیه هر خیلی که بخپیمش مو اجازت اگر پیشش ترکاگی هم باشه قفاش ترم کاگی باشه یعنی که مو قپیدیمش یعنی که مو دا یگون چی ندارد. یعنی مو خوشحال و خرسند هستیم که همین کار همین ملت باید انجام تید. مثلا میتوند که افراد از این ملت از قواهای نظامی همین کشور بخیزن کار انجام تیند که یعنی امریکا هم دا تعجیب مونه، روسیه هم دا تعجیب مونه، بروان مثلا بازداشت رحمانوف و قدرت انتقالی را بگیرن تا انتخابات اعلان کردن و یک کشور دموکراتی و آزاد برای اینکه تمام مردم بتونن در کشور زندگانی کنن. عجب کار میشه و مثال نه مرزکی کاتی میکننش، نه صبر میکننش، نه الفا میکننش، نه یگان چیز. تو الفا و صبر همه خبر میشون که او آدم کارش میکردگی کارش کرد دیگه. ممکن رحمانوف بعد از این در پدولا خوره و در یگان جو، ولی و افرادی که میتونن کار انجام تیان در کشور میتونن کار انجام تیان که رحمانوف چاپلینکی یا خنکک قپن ایجای خوش بگیرنش بگیرن بگن خلاص استعفا میکنه دیگه. یگان راه وجود ندارد به خاطر جز اینکه یعنی که مردک استعفا کرد دولت یعنی که دیگه استعفای رحمانوف رستم پوستم و افراد دیگرن اونا دیگر هیچ ارزش ندارن. خیلی که بشار سقوط کرد سروازیرش گپ زیست از گپی سروازیر کی گوش میکنه؟ سگ گوش نمیکنه. رئیس پارلمانش گپ میزنه کی ده فکری گپ زنی هم وای همه تون دیوتون هست. انا همین شکل است. وقتی رحمانوف سقوط کرد دیگه گپی نه رستم، گپی نه سروازیر، گپی نه یعنی که کلی فیضلی هیچی گپو یا یگون ارزش ندارد. ولی اینه میتوند همین مردم خودش انجام تید. اینه میتوند یعنی که قواهای مسلح کشور افرادی که امکانی یعنی که بعد از گرفتن قدرت دارن یعنی و میخواهند خدمت کنند به مردم فریب کردنی نیستن رنگ رحمانوف و دیگر تجربه برای این ملت نباشد که ما باز تجربه در رحمانوف گذاشتیم فریب میکرد کشم خیانت میکرد با چند دوره دیگه با همین خیلی فریب باشه. و نهایت هر فریبگر خائن انا همین وضعیت و حالت ترسی که رحمانوف امروز زندگانی دارد. هر حکومت آینده در تاجیکستان میآید باید خوب آگاه باشد که اگر خیانت کرد، قتل کرد، کشت، فریب کرد، دروغ گفت، تزویر کرد یعنی که کرد نهایتی بعد او پرزیدنت انتظار است. اگر چنده که یعنی که این معکم من المنتظرین یعنی الله بهترین گپ گفته است فانتظروا اینی معکم من المنتظرین یعنی من با شما منتظرم نگهتون میکنم که شما چیکار میکنی. یک روزی الله یک روزی که در از الله 1000 سال ما یک روزی الله چند ساعت میگذره خدا نگاه میکنه و بچه ای طریق کرد ایش طریق کرد طریق فریب کرد این طریق خیانت کرد. یک مسئله عادی نیست که شما بس فکر کنید که همه خیانت میکنه. میرم رحمانوف خیانت کرد چی شد؟ این قدر پول دزدید غارت کرد نهایتش نهایت خوب است شما فکر میکنی؟ هرگز من نهایت رحمانوف خوب فکر نمیکنم. و شما فکر میکنی رنگی یعنی که باقی فور میگذره بلاروسیا میره و پول ملش میگیره میره من اینطوری اصلا فکر ندارم. یا شما فکر میکنی با مانند بشار اسد میگرزه کرمل میره و پول ملش میگیره با سمالیات دوجز من اینطوری فکر و تومان ندارم. برای سرنوشت رحمانوف کاملا به شکل دیگر است. یا شما فکر میکنی که رحمانوف میخزه با مانند بن علی گرفته بود سعودی رفته بود در سعودی مرده بود؟ هرگز من این فکر ندارم. برای چی؟ به خاطر که رحمانوف که ما میدونیم اون رحمانوف نیستن که با دیگر پرزیدنت‌های دیگر ما همیشه قیاس کنیم. یک ترسانچک یا آدم بسیار بزدل یا آدمی که همین اودیترین چیزا میبینه تلخ کفای. ما شاهدیم که وقتی که عرق در دستش به خدمت یعنی که با سنگک خدمت میرسوند در دستش عرق اوقات یا دادش میزدن تر میکاست. این تلخ کفای آدم شما خصیص این که در دستی تلخ کف از قدرت زده است
و دیگر گپزنی نمیمونه، هیچ کس لوبوی کس میگیره زندان میکنه. یا آدمی که تلخکفی که اقلا همچون یعقوب صالح مرد نبود، همچون همون کماندیروی صحرایی مرد نبود که بگیمش که یا مرد بچه بود دولت گرفت خواهی هم طریق قدرت که خواستم طریق کرد. اقلا هم طریق هم نبود اخی این پلو پیتوخ بود، پلو پیتوخ میمونه. با همون خاطر امکانی سرنوشتی بدی رحمانوفا مارسکیکوتی الفا صبر یگان چیز شاهین پوهینه باید همین ملت خودش امکانی میتوند کار انجام بتید که میتوند او البته از صبر باشد، از یعنی که خوب از هر یک پدرازدلین دیگری که غیر از اینو باشد میتوند باشد. سرنوشت دولت ملت میتوند تغییر بتید. شاهینه که شورخ روز کرده است، شما چی فکر داره که برای چی روزش کرده ایه؟ معلومه که برای حمایت گویا، یعنی که شهر دوشنبه و افرادی که گویا در دوشنبه هستند. بله خوب دیگر باید که جای فکر است، جای اندیشه است، یعنی که در داخل یک رویکده یک قشون مخصوص تشکیل کردن و بدن به خاطر چی؟ به خاطر کی؟ برای حمایتی، یعنی که چی؟ از چی میترسی؟ پس شما از صبر میترسی؟ پس شما از یعنی که دیگر ارگان های الفا از آمان از اینو میترسید که شاهین در مقابل صبر، شاهین در مقابل امان، شاهین در مقابل الفا، شاهین در مقابل یعنی که نیروهای دیگری که زود عملی از وزارت کارهای داخله از کمیته دولتی امنیت ملی تشکیل کردید. یعنی این دلالت ترس و وحشت یا اینکه ناباوری از همون ارگان‌هایی که در داخل وزارت‌های قدرتی کشور قرار دارند. این دلالت از آن میکند که یعنی بودن چنین قوه و اطاعت کردن اون در ریاست وزارت کارهای داخلی شهر دوشنبه و بیشتر شورخ در این قضیه دست بالا شدن از گپ‌های زیادی دیگر هم گپ میزنند. ولی خدا نگه بداره که دولت یعنی که در دستی فتح سعید در دستی اون نزنه که دیگه خیر که دیگه عاقبت فرزندات و عاقبت این ملت میدونه دیگه چی میشه. کی کار کوی وقت نمیشه، ولی فکر داره شورخ که کارهای را انجام بتید به خاطر دولت گرفتن. پول از بچه‌ها جمع کرده گرفته است، چند بیزنسمن زنگ میزنه شورخ پول دادیم گفته است که من قدرت یکی بگیرم، ما برام تریشم طریق کنم، گفته ما شما را خودتون میتیم می تریتون میکنم، گفته یعنی که شورخ همو گرید کردیم و فکرت حضرت همین کاری مدرسته نگاه کنه. شورخ یعنی که علاقه کارش انجام داده است. پس اینها تحرکات مهرها در داخل خود حکومت هستند. ولی ما میخواهیم که در حکومت افرادی یعنی واقعا هم ملی و افرادی که میتونن با دین این ملت مشکل نداشته باشن، با فرهنگ این ملت مشکل نداشته باشن، یعنی بتونن که دین این ملت تحمل کنن. اگر خودش دیندار هم نباشه لااقل دینی همین ملت تحمل کنه، لااقل با دین این ملت جنگ اعلان نکنه رنگ رحمانوف. پس هیچ مشکل سیاسی دیگر از هیچ نفر وجود نداره. کاری نداشته باشد و مردم مونوپول نکنه، تجارت دولت با یک نگاه آزادتر بگذارد، هیچ مشکلی هیچ کس مخالفت نداره. نه ما مخالفت میکنیم نه یگون کسی دیگه. ما زندگی عادی خودمون دوام میتیم، نه نیاز به یگون چیز نداریم. ولی وقتی که ما میبینیم که یک دزد در عوض کردن جای دزد دیگر میشود، پس در اینجا دیگر چی است؟ حتما یعنی باید کار انجام بدیم. پس در همین جاست که ما یعنی که قضیه های گوناگونی که در دنیا میگذرد و در حال رحمان و تلخکفه و رحمان و بدون ترد یعنی که امریکا در این قضیه یگان مرزکای کوتی را روان نمیکنه، در حالتی که باید روان کنه. و چرا؟ چون که اون یعنی که غارت و دزدی هایی که مادورو دارد و اون مواد مخدر، فروش سلاح و کارهای غیر قانونی و پرزیدنت غیر قانونی، تو از او کرده صدها بار غیر قانونی تری. تو ششم بار پدنالت میخوای پرزیدنت شای، ششم بارش میخوای، 5 بارش شیدی، ششم بارش خواسته ساکه که با پرزیدنت شای لعنتی. یعنی این نمیدونیم که ما دیگه ترا با کدام شکل دیگه یگان قانون دنیا نمونده است که تو طبق همون درست ببره. اقلا های مادورو 2 بار بود دیکتاتور گفتن، تو پدنالت 6 باری اولیم با رفتنی نیستی. پیشوی ملت قانون را اجازت میتیه که
قانون بخته تشکیل کرده. پس یعنی که تو باید خودت بفهمی که بدنیت در قدرت خودش جنایت است. بدنیت، زنده بدنیت در قدرت و ماندنیت در قدرت خودش جنایت است. به همون خاطر یعنی که این ملت دیگر باید بفهمد و رحمانوف خودش هم دیگر دقیقاً در این قضیه ها 100% فهمیدگی. رحمانوف وقتی تر افراد این ملت بخواهند کار انجام تیان، نه شاهین، نه صابر، نه امان، نه یگان کس، نه اس نه یعنی که شارخ، نه فتح، یگان کس، نه بزمک، خوگمک، سگمک، رستم، یگان کس یاردمت کردن نمیتونه. اینا بفهم چه خیلی که بزرگترین افراد یاردم کردن نتونستن، ترم یاردمت کردن نمیتونه. یعنی که بیس المسوا، بدترین کاری که انجام میتی رحمانوف بدترین روزهای عمرش گذرانده است. الله شاهد است. هر یک قدم شما شهروند همین کشور با مانند من دلتون به این وطن میسوزه، ولی رحمانوف وزمین ترین روزهای حیاتش ای سر گذرانده است. وزمین ترین روزهای عمر حیاتش این شب و روزها رحمانوف از سر گذرانده است. چقدر معلومات ها با ما از داخل قصرش، از سفرهاش، از گفتگوهاش، از مجلسهاش با ما میرسد. واقعا در حالت تماما یعنی که حالت بدی تدهوری یعنی که عقلی و فهمی و درکی شامل شده رحمانوف. یعنی که این دلالت بر چی میکند؟ زوال. دلالت بر آن میکند که رحمانوف دیگر مداری یعنی آن چیزی که یک انسان یک آدم میگه الحمدلله من 50 ساله شدم، اینا من 60 ساله شدم، الحمدلله فرزندان نبیران، خدا را شکر یعنی که کارتون نیستم در حیاتم کردم، نماز ما خوانده هستم، الحمدلله دیندارم، الحمدلله آماده مرگ ما دیده هستم، فرزندا هستن، نبیرا خطی شیشتم. یعنی نگاه که آدم چخل دولت پیری میبره. آیا شما فکر داره رحمانوف همو خیلی؟ آیا شما فکر میکنی همو خیلی؟ هیچ وقت خیلی نیست. آیا شما فکر داره که رحمانوف مانند یک پیرمرد تاجیکی که عمرش به 73 رسیده است دوران پیری عادی و راحت میگذرانه، آیا شما او عرقای 25,000 دلاره، او عادیخوی میکردگی، او سمالیتای میشتگی، شما اونو را برای رحمانوف فکر نکنه که اونو رستگاش عادی خانه، اونو را یعنی که عد دوشی استراحت داره و در دلش یگون چیز نیست. بدترین وضعیت رحمانوف قرار دارد. والله قسم حانیسی است، نه میرزیایف در حالت رحمانوفی، نه صادر جعفروف، نه توقایف، یگان افراد که سردار بردی محمد که جوانه ولی هم اسده، یگان کشورهای پس شوروی زندگانی پسی پردش با مانند رحمانوف بد نیست. بدترین زندگانی پسی پرده را داره رحمانوف که دیگر نمیدونه چگونه یعنی که خودش از همین وضعیت خلاص کنه. ایس اویله یعجوج و معجوج، ایس دامودو، ایس دخترو، ایس بچو، ایس حسابو، ایس تجارتو، ایس عزیزمو، ایس خسر بچو، دیگه این تماما یه بار مثل فکر میکنه بعد رفتن من ایو چی میشون. ایس میبینه وضعیت رو، ایس حالت دنیا رو میبینه، وضعیت سیاسی دنیا رو میبینه، ایس پوتین رو میبینه، ایس همه همین ها رحمانوف با مرض جنون و وسواس آورده است رسانده است. یه ملت شما اینا درک کنه و بفهمه. این مسئله نیست که من از پیش خودم گفته ایسا با شماش. در مجلس ها گپ زدنش از خیزش مردمی در مجلس ها صحبت میکنه از خیزش مردمی گپ میزنه. یعنی همینه وضعیت رحمانوف. شما فکر نکنید عملیات 92 میلیون نداره، زندگیش تنجه، عرق 25,000 میخره، در دچار شادی داره، در ماشین بهترین سوار میشه، بهترین خوراکا را میخره. نه، اون چیزا همه زهری تنه هن. اون همه راست کشه که رحمانوف فعلا داره زهری تنه است. شما باورم کنی اگر همون مادور رو قد رحمانوف پلدار نیست. الله شاهد است. با همون پرزیدنت یک کشوری یعنی که امریکای لاتینی بودن با همون قدر. چرا؟ چون رنگ همین رحمانوف هم که احمق بود، ولی رحمانوف احمقه که میلیاردها از مادورو بیشتر پول داره. مادورو پول زیاد نداشت. مادورو رنگ رحمانوف پولدار نبود. رحمانوف پول دار. رحمانوف که پول دارد، ولی او پول رو نمیدونه چیکارشون کنه، چون دزدیه که نمیتونه. بازم بازم همین قدزدیاش مردم میخواد که کشور را آباد کنن. خودش نه، دامادش نه، دخترش نه. منم یا اسماعیل میتونه که یک کار خیر کنه. خب اسماعیل جون از تجارتش همین کار کرد، باباش بگرفتش یک کار بکنه. فریدون شاید داوودای
بچه دیگری آزاده بگیره بانوم یگان کس یگان کار نمیکنن. برای چی؟ به خاطر که رحمانوف آدم میدادگی نیست، رحمانوف میگرفتگی ای. رحمانوف شخصی نیست که بتید تا $100 دادگیش به اکادمیکا سالهای 92 93 را گفته است از شرم نکرده در پیامش. پرزیدنت ای بایکی کار کردگیش برای یک عالم بگه. یگان بار سلطان محمود غزنوی کار کردگیش که برای عالمو کردگی بود گپ زد یا اینکه دیگران نوشتن ایتنی او. رحمانوف هم قدر است که $100 حتی بتیا به اکادمیکا به عالم این ملت، در حالتی که او عالم خدمت میکنه و او عالم برای این ملت ایمیج آبرو و کار میارد که آینده این دولت یعنی که به منفعت به نیک احوالی میرسه. ولی رحمانوف در توا یعنی که پسکودای در توا کنچینی تورای که یعنی که تا $100 دادگی همون عالمو را میگه که من میرم تری دادم. بعد چیکارشون کردی؟ بعد ازی چقدر عالم داریم؟ ازی اکادمیک علوم چند کی اکادمیکای کی نموندگی یا پتسنی فشرش نموندگی برای چی؟ به خاطر اینکه باید تمام ساحه ها را بگیری. همه ساحه را گرفتی، ساحه علم نمیتونی گرفته رحمانوف. نمیدونیم ما با رحمانوف از کدام لحاظ گپ زنیم. یا آدم وقتی که مثلا اختصاص یک قضیه داره، پدنالت اختصاصش برق الکتریکه، در کشور برق نیست. اینا یک بار خودتون بسیم فکر کنید. مثلا اختصاص من علمه، وقتی که پرزیدنت شوم فکر میکنم که عالم باید بیشتر باشه، اکادمی علوم باید در سطح بالا بره، باید که یعنی که گذراندن همون نظارت جدی بالای استادان و تعیین استادان و اتستاسیا گذاشتن دانشگاه در استادا، همینا را باید دقت بدیم. معاش جانبی برای استادا داده شود، برای هر یک نفر که یعنی که خوب دیگه یعنی که عنوان‌های علمی میگیرن باید کارهای را انجام بدن. اکادمی علوم بخش‌های تحقیقاتیش را باید تشکیل کنه، برای ترجمه بعضی کتاب‌ها، برای نشر بعضی کتاب‌هایی که اونها باید به منفعت ملت شوند. باید من فکر کنم که زبان یعنی که خطی که ما می‌نویسیم خط فارسی را در مکتب‌ها درست جاری کنیم تا اینکه به خط ملی فارسی اصلی خودمون بر بگردیم. نگاه که خوب نه یا آدم دیگه وینیه در فکر وینی میشه و سلطنت را اهمیت میتیه، یعنی که همه کارای میکنه که همون سربازا به یک حالت بهتر و یا وضعیت. یا آدم دیگه دختر در ساحه تیبا بیشتر کنه. و پرزیدنتی که از مردم میشود اون باید در همه ساحه ها باید که خدمت بکنه، ولی یک ساحه خودش دارد. علم، طب، مثلا اقتصاد، حساب و کتاب، زراعت، هر ساحه. یعنی ما بگیم که رحمانوف همون ساحه های همون ساحه را پیش برده است، اقلا همون هم نیست که خیلی مردم. یعنی که شما ای چی انتظارید؟ شما ای یگان چیز انتظار نباشیم. باید بدانه که در پسترین روزگاری زندگیش در پسترین حالت و یعنی که روزگار رحمانوف قرار دارد، ما بین مرگ و حیات قرار دارد. رحمانوف فعلا میان مرگ و حیات قرار دارد. با اون وضعیت هایی که اپیستش میکنن هر روز برای ما روان میکنن بچه‌ها، باور کنید والله قسم وضعیتش خیلی بد است، وضعیتش خیلی بد است. این با یگان کاتی که با یگان نمود خیلی شاهین با یگان خیلی عقاب نمیرسه. یعنی خودش همین خماندگی خداوند نکشه پدن علتا نکشش الله تا اینکه دقیق این ملت بخره، تا اینکه ملت حقش طلب کنه بازخواست کنه. ای بدبخت ما همین چیزا میخواهیم، ولی باید ما بدونیم که اون چیزی که در امریکا گذشت یا که در ونزوئلا در امریکای لاتینی، این یکی از سناریوهای هست که خوب دیگر سناریوی باز جدید، سناریوهایی که از سالی یعنی که میتونیم بگیم 89 به این طرف دیگر نشده بود، یا اینکه از 79 به این طرف دیگر نشده بود. مثلا خوب قضیه حفیظ الله امینه بگیریم که در اومدن قتلش کردن، کشتنش، که یعنی که الفا در اومد، الفا KGB معلوم است دیگر. یا اینکه مثلا در امریکا هم در نیکاراگوا و در بعضی جاهای دیگر همین قضیه بود، یا اینکه در کوبا. ولی ببینید که تاریخ گاه تکرار می شود، ولی بازم نمیتونیم گفته که نمی شود. امکان دارد بشود، امکان دارد که یعنی که یک شتورم شود، یا وقت میخیزه که رحمان اترونی سامولش تگی گرفتن بردنش، تمام دیگه توری همه دولت به پرزیدنت دیگه. در او وقت امکان رستم یگان کار کردنش وجود نداره، نمیتونه یگان کار بکنه.
چرا؟ چون که در حالتی که پرزیدنت ربوده شد، پرزیدنت برده شد، پرزیدنت یعنی که در زیر محاکمه قرار دارد، دیگه قائم مقام سروزیر رئیس پارلمان دیگه یگان ارزش ندارد، یگان گپش یگان کار نمیتوند کرده. ولی او امکان داره این کار شدن، ولی مردم خود ما نمیتونه کار انجام بده. یکی ما در پروسودیا یا اینکه زیر محکمه عادلانه همین ملت و همین سرقانون کشور خودمون همین رحمانوف جوابگاری کشته شود. تمام. یعنی ایش هم امکان دارد. پس ما و شما باید بدونیم که یعنی که تاریخ تکرار می شود، حادثات تکرار می شود، ولی نه آن چیزی که در امریکای لاتینی گذشت، در ونزوئلا گذشت، یعنی که در تاجیکستان ما میگذرد. ممکن در تاجیکستان ما از اونجا بدتر بگذره. حالتی هست که ما نمیتونیم اونا پیشگویی نموده، ولی در صدد انجام کارهایی هستن بچه، در صدد باید کاری که یعنی که رحمان رو به جوابگاری کشیده شود از نگاه قانونی، از همه نگاه ها، یعنی که کار رفته ایستاده است. دلالت بر چی میکند؟ دلالت بر انجام کار و یعنی که همون انفاس پلید رحمانوف در قضیه چی هستند، یعنی که دقت دارد این ملت. خوب بیننده عزیز گرامی، در حالت یعنی که امروزه و یعنی که تشبیه رحمانوف با یعنی که مادورو همین بود و البته ما در این قضیه بسیاری از مرحله های زیادی هست که یعنی که میتونیم صحبت کنیم، ولی این قدر زیاد خبرگزاری ها و رسانه ها در قضیه یعنی که همین مادورو گفتن که دیگر نیاز به گفتن ما، نیاز به شرح ما، نیاز به اون نیست و اون چیزی که ما برای رحمانوف میگیم دیگر رسانه ها اون نمیگن. چرا؟ چون که ما یعنی که برای رحمانوف پلید، برای اون چیزی که این ملت به همین وضعیت آورده است، یعنی که باید برای ملت مردم خبر کنیم تا اینکه مردم وضعیت و حالت به خوبی بفهمد، به خوبی درک کنند. خوب بیننده عزیز و گرامی، ما در قضیه آغازین، بحث آغازین ما که در قضیه مادورو و امریکای لاتینی و تشبیه وجه تشبیه با رحمانوف بود، در این قضیه خوب صحبت نمودیم و در بخش دومی که ما میخوایم که انشاءالله که در اون قضیه هم چند مسائل گوناگون زیادی دیگر هم جمع شده است که انشاءالله کوتاه میگم و بعد از اون میگذاریم به مرحله صحبت با مردم که انشاءالله خوب میتونید که منبر شما هست، توسط واتساپ، توسط یعنی که خودی برنامه سیلکه‌ای که در برنامه گذاشته است داخل شید و صحبت کنید. که مرحله دومی که من میخوام بگم آغاز سال 2026 هم شروع شد و برادرانی که میبینن وضعیت های ما را ما میخوایم که تقریبا هر روز برنامه ها یعنی که برنامه های گوناگون تقدیم تان کنیم، چی برنامه نامه ها، چی برنامه نامه مرال عهده نشر کنیم، چی برنامه های دیگری یعنی که چنون دارد از قضیه دله های سیاهی مقامداران یا اینکه تحلیل های گوناگون یا اینکه وضعیت های گوناگون کشور که ما انشاءالله که در این قضیه ها کار میکنیم، انشاءالله که ما وضعیت به همون شکل حتما خداخواه کارمون شروع کردیم و جلسه آغازین مون شروع کردیم در اصلاح و صحبت هامون در قضیه آینده روش کار و چگونگی کارمون صحبت کردیم. ما فعلا بعضی از برادران داریم که الله برکتشون بتید، اونها هستند با اصلاح و کارهاشون هم ماهانه انجام میتین که برکت و کاربرد و پیشبرد اصلاح از دست هم برادران مداوم است که همیشه هستن، همون از سیم تا پنجم، از پنجم تا هفتم زنگ میزنن تا اینکه کاری که باید انجام تین در مسئله معاشو، در مسئله اون چیزی که هست انجام تین. ما فعلا 4 یعنی که برادر لازم داریم، 4 آدم، مثلا 1250 یا 1250 یا 1250 برای برنامه همین منبر مهاجر است، یا 1250 دیگه برای برنامه نامه ها که همین 2 برنامه‌ای که باید ما انجام بتیم هر ماه، یعنی که 2500 یورو می شود و همین نگاه کنید 625 یورو یک نفر، 625 نفر یک نفر دیگر، یعنی که 2 نفر 1000، یعنی که 250 یورو
2 نفر پرداخت کردن، یا که میتونن که 4 نفر یعنی که امین تقسیم کنن بین خودشون، ولی در یک وقت همون صورت بگیرد. و در مسئله برنامه نامه ها هم واقعا بچه‌ها کار میکنن، به خدا زحمت زیاد میکشن بچه‌ها. شما برادرای گرامی فکر نکنید که این شما یک برنامه را 30 دقیقه تماشا میکنید، این برنامه کار آسان نیست. اونا ببینه که همیشه خود ما هر چی که یعنی که زور دادم از 6 برنامه زیاد ثبت کردن نتونستم، یعنی که برنامه‌ای که موندگی بودن مثلا 314 15 16 17 18 ثبت کردم، یعنی که در برنامه علاحده ای که داریم اونها را ثبت کردم. یعنی بچه‌ها کار کرده هستند، ولی برادران و خواهران لازم است که باید باشند در این مسئله و بگن که ما این کار امروز شما انجام میتیم. یعنی انجام دادن کارشون به کدام شکل است؟ انجام دادن کارشون به شکلی که ما مثلا 625 سوم یک از 625 مثلا یک 2 نفر برادر امریکایی میخواد که مثلا برنامه کاملا باشه، 625 مثلا پرداخت میکند، یک نفرش میگه که من از مثلا 5 تا 10، نفر دیگهش میگه از 20 تا 25. یعنی که 2 نفر یعنی که تقسیم میکنن که 625 سوم من 625 سوم در یک ماه، با اوشم همین خیلی. یعنی که این مسئله نیست که مثلا ما دیگر زیاد گپ زنیم. به همون خاطر همین 2 مسئله من بسیار یعنی که باید که همین کار انجام شد. به خدا قسم بچه‌ها هستن که معاش باید بتیمشون توسط پیپل تا به حال نگرفتن. تا به حال معاشایی که باید ما گفتگی بدیم که باید هم معاشا را بگیرن تا به حال نگرفتن. سبحان الله، قبلا در پیپل یگون چیز می اومد، هر وقتی که میگیم در پیپل بگذارن دیگه در پیپل یگون گپ خبر نیست. یعنی که عجایبات حال بینه بعضی وقتا میشه با همت نگفته به اومد که همون معاشاشون رو میگذمی که معاش در پیپل هر برادرانی که کمک‌های خودشون توسط پیپل میکنن در اون میگذاریمش میره، برای که پیپل همون جایی که برای برادران معاششون میگیرن یا که پروگرامایی که برای کار کردن میگیرن. یک پروگرام نومش گفتن 2,500 27 یورو، یعنی که به خاطر عکس راز کردن به خاطر همین ها هیچی نرود 400 500 یورو در یک ماه در همین پروگرام، فقط تنها یک پروگرام آدم میرود. یعنی اینو همش باور کنید یعنی که کاری هستن که باید ما انجام تیم. به همون خاطر در قضیه دخالت صریح افرادی که میتونید کاری انجام دادن ان شاء الله که انجام تید. و در قضیه دیگری که ما میخوایم صحبت کنیم اون قضیه 5 است که الحمدلله برادرانی که از 5 هستند در مسئله همون گیی هایی که نوشته بودن اگر کدام خوانده باشد میداند که برای کدام گیی را گپ زده استیم. دیگر نامشون هم نگیریم، تنها جمشید مونده است که از وظیفه نگرفتنش، ولی دیگرش از وظیفه یعنی که همش گرفتن و این چنین به همین شکل. و الحمدلله یعنی که کارهای ما به همون شکلی که هر یک جنایتکاری که میبینید شما نویسید نتیجهش به مانند این برادرای 5 بنویسید که چی گونه نتیجه شد. یعنی وقتی که ما برنامه نشر میشود شما نتیجه هاش هم بگید. اینو بدون نتیجه نمیتونن مونند. رحمان و حکومت رستم بدون نتیجه نمیتونه دیگه کار کنه. شما بدونید که نام اون نشر شد، رحمان برای بقای قدرت، رستم برای بقای قدرت لوبای کس میکشه، اون اهمیت نداره برای او یگون انسان. پس اینا باید خوب افرادی که نامشون میروند نامشون نروند یک کار کنن. وقتی نامش رفت در اصلاح پس بدونه که هیچی دیگه فایدهش نداره. اینا خوب بفهم باید. انشالله برنامه های جالب تر داریم از بعضی از افراد که در روزهای نزدیک انشالله که تقدیم تون می شود و یعنی که خرسندی بالا خرسندی می شود. انشالله که برنامه های جالب داریم، یعنی که برنامه جالب به شکلی که بعد از نشر شویش خرسندی بالا خرسندی می شود دیگه. خوب به همین شکل. خوب در قضیه آلمان هم بعضی معلومات های دیگری هم برای ما رسیده ایستاده است و البته ما میگذاریم قضیه آلمان به روزهای بعد و یعنی که تا اینکه معلوماتی بیشتری جدی‌تر پیدا کنیم و پس از اون ما بتونیم یعنی که معلوماتی دقیق تر در خدمت ملت و مردم تقدیم کنیم. به همون خاطر فعلا معلوماتی از آلمان رسیدگی هم یعنی که الحمدلله که خوب است و همین قدر میگم که دیگه بزغلایی که کار انجام داده ایسن
دیگه نمیتواند که به منفعتشان تمام شود. چرا؟ چون که وضعیت به همون حالتی خیلی عجایب و غرایب خودش رفته است، رسیده است. تنها و تنها ما چیکار میکنیم؟ ما نظارت وضعیت و حالت در حالتهایی که ما و شما دیده ایستادیم مراقبه داریم و انشاءالله خوب دیگر امیدواریم که همه کار به خوبی است و افرادی که اونها خودشون به شکل با سفارت نزدیک میگیرن با سفیر با اونها، پس بدانند که خودشون با دست خودشون قور خودشون با دست خودشون کندگی هستند، یعنی به شکلی که اونها دیگه یگان مشکل ندارن. مشکل اونها یعنی که تنها و تنها پول بوده است، برای هم آمدن در آلمان زندگی دارن، هیچ مشکلی وجود نداشته بوده است و برای برگشتن رفتنشون هم یعنی که زمینه ها را باید آمادگیشون ببینن که چی گپ و چی خبر می شود. خوب، بله بیننده عزیز و گرامی، دیگر از این بیشتر در قضیه آغاز کار ما صحبت نمیکنیم. همین است و انشاءالله که اگر در آینده در داخل برنامه یگان نقطه های برای گفتن باشد، در قضیه همین بعضی از وضعیت را میبینیم واقعا هم تعجب میزنیم. همین ملاهای تاجیک خیلی واقعا هم من تعجب میزنم در بعضی از وضعیت و حالت ها. همین خواهش میکنم شما ملای اولش، شما داننده دینه، من احترام دارم هر یک عالم دینه و هیچ وقت یعنی که در قضیه یگان برادر علمدار علوم دینی علوم اسلامی یگان گپ نمیگم که یعنی که اون سبب جریحه دار شدن اون برادر و اون شخصیت باشد. چرا؟ چون که علما گوشت هاشون زهراگین است و به توسط یعنی که گپی گفتگی من یا اینکه غیبتی که میکنیم گوشت زهراگین اون سبب مسموم شدن ما میشود. به همون خاطر یک تندنسی جدید را بر علیه داملا سهراب در تاجیکستان مفتیات تشکیل کرده است. آخه سید مکرم عبدالقادر زاده مفتی شورای علما در قضیه نخواه که همین مسئله های یعنی که گویا این که شما بکوید یک مسئله های را که یعنی که گویا این که همین مسئله را گفت باید که این آدم دیگه اگون گپ گوش کرده نشود یا اگون گپ یعنی که حمله تشکیل کنه. مثلا مسح علی جورابین، هم میدونه که یعنی که ما مسح به جورابین در کدام حالت ها در کدام وضعیت ها هست و دیگر قضیه را یعنی که تو دودان و بحث کردن و در یک تا دیگرش مولا عمر جان گفتن در گیپرازیم دا معرکش دیگه مردم همی گپ زده است او را گوش نکنه باید شما این دیگه ایرسی گپ زده استن ای خدا بترسه دیگه مسئله را گپ زنه شما نخواه که گفتی گپ دیگه یک مسئله که معین است که امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در بیماری که از دنیا گذشت در جورابینش مس کشید. در این یعنی که برای چی بحث میکنید زیاد، برای چی خطونه زیاد، برای اشاره سبب که سنت رسول اکرم است. شورای علما میبینه کامera را چند باشه نوشته که حضرت من اشاره سبب کردم، درباره اشاره سبب کردگیم رفتم 50,000 دادم که سلفی گفته زدن گرفتن من پلا بعد من برآمدم پوتا دا پو میشسپونه که پیغمبر است الکعب بالکعب، کعب با کعب چسبوندن صف فراز کردن در مرکز اسلامی گپ میزنه که کوکنی صفاتون راست نگیری. او مفتی توی آدم با سواد آدم بی سواد نیستی، صف فراز کردن او یا سلفی بدنه یا که از نگاه پیغمبر بدنه، از نگاه اونچه که رسول اکرم گفته صلوا کما رأیتمونی اصلی، یعنی که صف فراز کردن پورا در پا چسبوندن الکعب بالکعب، یعنی که پورا در بجلک در بجلک چسبوندن تا اینکه یعنی که انسان وقتی که نماز میخونه اگر مشکل چی این مشکلاتش مقابله یعنی که در حالتی که برادر پاتون بشوه دک جای میره لینگا را هوش کنه همین پاتا اوبرز مردک وره بشو. الحمدلله 98% عمرم پاما فقط شوشتم یگان نمود خیلی نیست، ولی در حالت های هست که نسکی داشتم پاما مس کشیدم در رحم در سفرم بود از حالتی که یعنی که نسکی غفظ دارم پاما مس میکشم یگان مشکل نداره. دینه یعنی که وسیعه ای برادرو در این مسئله در این قضیه بسیاری باید خوض نکنید. قضیه زیادی دیگر هستند که شما روی اون صحبت کنید. با ایزو نمیکشن چی میگن؟ یا لیل نبادی ای کو الله هدایتتون کنه شما را. شما خودتون اگر ایگه آدم بی سواد بگه من خیلی بگردم میگم که آدم بی سواد ایگه پاکتیست است
شما خودتون ملا میگیره، شما خودتون یعنی که تاجیک و تاجیکستانی را به غرمی و به خوجندی و به کولابی جدا کردن. انمی بود که رحمان ما را به همین وضعیت ها و حالت های گرفت آورد رسانید. برادر داملو سوروب خدمتی کم داره برای این ملت. یعنی شرم کنه، ایزا بکشه، یکمان قضیه دیگر را گپ زنه. نه دیگه گپ نداشته باشیم. داملو سوروب بگه که پاتا کدمت که در سفر در کجای هسته مس کشدن دبوله جوراب یکان مشکل نداره. طبق شریعت دین یسر عسر نیست. یسرو ولا تنفرو بشرو، یعنی که بشارت بدید. بر رسول اکرم میگه آسانی بیارید برای مردم، مشکلات نیارید برای مردم. یسرو ولا تعسرو، آسانی بیارید مشکلات نیارید. بشارت بدید مردم، خوشخبر بدید. یعنی که تو نبود که در سیبیرم که هستی تو بود که پوتا بروی نسکی تا بروی بشوی دوماره خیلی چبر به خدا قسم تورک نمیکنه اول با که ماسک کشیده برای نسکی شوش بیشتر روش لخچه میشینه بعد گپ میزنه گفته گپ حالی و تحلیل میکنن زید گپ میزنن. های دوملوی که در روسیه هستید از الله بترسید. های دوملوی که در تاجیکستان در بالای منبر میبرید قضیه نیست که شما بخواید زید یا برادر یعنی که دعیتون صحبت کنید. مونید قضیه را شما در قضیه گپ زنه که این مردم در کدام وضعیت قرار دارن، این مردم در کدام وضعیت اومدن قرار دارن. اگر کسی که در بالای نسکیش ماسک کشید با در مسجد دیگه اومدم یا پاکستانی دیگه سوگی در خیلی دیگه مهم نیست، همینجا سوگی هم تا نگاه داره صورت نسکی ماسک طریق کرس کشیدگی. من کو همه وقت پاما میشوم، همه وقت پاما شوشتم. هم تا نگاهش کردم گفتم چی گپای؟ گفت که نسکی تا ببرور بعد بدرو تورات کرد. گفتم نه ما با هم نسکی میدرم پاما ماسک میکشم بعد میبرم. یعنی که دیدم که همون مردم برقص من کارس است. من گفتم من میدرم همینجا پاما دبوله هم تورات میکنم. اگر میدرو داموجا وقتی که درم آدی پا تر میشه و خودش اگر کار فرمی معلومه که داموجا میدرو در مسجد اوی گرمه میدرو پا تمشو نه که همه ببینه که تو کدام درجه را آوردن تعصب آوردن قرار دادن. یعنی این بدبختی است آخی که دین به این شکل آورده شما، یعنی که مشکل ساخته و دین آورده عسر ساخته. دین آسانیه، دین مشکلات نیست. وقتی دیدی که مشکل است کار کرده سای دبول پاتینکات ماسک بکش، دبول پاتینکای کار کرده سای بالا پاتینکات ماسک کش با پاتینکات برن مستاب خون یگان مشکل نداری. دبول نسکید ماسک کش برن مستاب خون یگان مشکل نداری. دیگه دا همین خاص کرده ایستان همون تاجیکی که در خونش میروه نمازش میخورم هیچ وقت پوشم ماسک نمیکشه پوشم میشوه الحمدلله دار کوشش لینگ مهوش میکنم پومبلیچه میرم میشومش همه وقت شون پاما شوشتم نماز بخوندم پاما میشوم نماز میخونم هیچ وقت در حیاتم نمیفورم ماسک بکشم منظور. ولی استفاده کردن از ماسک رخصت است. برای چی ما رخصت استفاده نبرم؟ از الله بترسید ملا. من دیگه نگاهتون میکنم همین فرمانای سید مکرانه دقت بتیه. شما قضیه رو وقتی گپ میزنید سید مکرم آدم بی سواد نیست، آدم سواد دارد، علم دارد. پس نخواد دیگه که برای چی؟ برای اینکه مسئله جورابین قضیه شب کشه. شما مسئله سر رحمان قضیه شب ببینید. شما در قضیه رحمان ببینید که چیکارتون کرده است. شما مسئله جورابین که سویت کشتگی رحمان فقط از بفهمه که این مسئله جورابین گفتگی قضیه برای مردم فایده دارتره. همه تشوره علما را فرمان میتیه که مسئله جورابین اکر کنه که مردم دبل جورابک ماسک کشن. شما به این شکل دیگه اندازه زیادی بعد نگذره. به خدا قسم ای بای نگوید داملو در روسیه از هر تمام کرده مطرح این قدر عالم بزرگت میگنیم، این قدر شخصیتی یعنی که مهمت میشموریم بعد میگیم بچه‌ها را توصیه میکنیم میبروی گم میزنی باید نمود. اخی شما با این شکل تعصب نکنید در دین. اخی تعصب شما بچهای خواندگی تحصیل کردگی ای بای به خدا قسم. من ایره یه آدمی یا توپو شاگردی خیلی دیگه نام نمیگیرم با اگون قر نکنه اگون کس شاگرد یگان کسی دیگه باشه که خیز گپ زنه که در ازهر خواندگی و به خدا قسم در پاکستان خوندگی یا یک ای بای به خدا قسم والله ای بای شما در این قضیه تمام گپ نزنه. نخوش ما این قدر دیگه زد شمارت باشه که بخیزه برای گپ خدمت داملو سوروب داره یگان تدنا مرکز اسلامی کرده است نه یگان ملای دیگه در مسجد تو بترسه. مسلمان همون است که اعتراف میکنه یک کار ببینه اعتراف بکن. اعتراف بک وقتی که میبینی کار را نکرده است رحمانوف نمونده است همین برادر خدمت داره یا برادر اکوال لیل نبوده این رود لخچه توری ملا راکی با بملاش از بمانه لیل نبوده
بدل النبوت چی گپ داره؟ شاخ داره. تو یعنی که دوشنبه اگه پرزیمی شاخ نداری که او اگه جای دیگه شاخ داره بعد اینا بیتا کرده جدا کرده وضعیت بدبخت کرده مردم. اول خدمت که تو اینکه الله و پیامبر و مؤمنو ببینن چی کار کرده ایسی؟ هیچ کار. ولی گپشون در قضیه گپ کردن و گپ آوردن همه قضیه را یعنی که علنگه دوختن باور که استغون ندارن. خلاص تر هیچ کس نگفت برا لینک تبشو تا زونی تپو تبشو خونستان مستبخو یگون کس کار نداره. ولی تو مردمی که در آسیا هستن وضعیتایی که مردم هستن یعنی که در مشقت‌های قرار دارن پوش مسکشه از یگون پرابلم نداره. یگون مشکل نداره. مردم به این شکل قطعی ما میدونیم که شستن پا فرض است. اما رسول اکرم یعنی که در قضیه مسکشیدن روایت های گوناگون در قضیه وجود دارد. ما این مسئله را به یک شکل نبینیش. ما خدای قضیه بخیزید این قدر یعنی که همین مسئله را خوص کنه و در بالای منبر و موضوع های پاتونا ماس نکشه پاتونا بشوه گفته. خدا ای به این مسئله را به این شکل بیان کردن و دادوهای کردن گپ زدن. امیدواریم که دیگه داملا سهراب هم در بعض قضیه اختلافی زیاد وارد نمیشه. همین تاجیک که گفتید که حضرت پیامبر بگونه پوتا انت پوتا بردارم تو بوشوش تو یارو نموز خیلی ماس نکش بگه حضرت یعنی که خنک میزنم میبرم بگو خنک تمزاد بمبرم برا پوتا بشو برا. یعنی مردم به یک شکل نمیشه و همین فقط کوشش میکنن که یک وضعیتی را برای مردم میارن که تو اینکه همین بقپان یگون کلمه را بیام بگیرن تو اینکه دیگه همو آدما گویا بزنن. و یگون کلمه پیش خودش گفته است یگون کلمه محدثه که این قضیه در قضیه سوال پیش نبوده است. نه این قضیه محدث نیست و این قضیه جدید نیست. این قضیه کنه مسئله جوروبه یگون گپی نوام نیست. تا این مسئله دوباره برگشتن برای چی؟ تو در مسئله عقیدهش برای بفهمونش، در مسئله یعنی که اون چیزی که لازم است برای بفهمونش. با خدا قسم بعضی از مسئله هستن که ملا خودشو نمیفهمن. مسئله یعنی که گم شدن زن شوهر که گم میشود یعنی که زن مفقود الاثر مثلا شوهرش مفقود الاثر است یعنی که همین وضعیت نیست میتوجی کپرس نمیدونه که چی گپه. تا مسئله زیاد هستن که نمیتونن. به خدا قسم این مسئله رو تاجیک بخونه مولای تاجیک بخونه گفته گپاس شاخ میبره که او هیچ خیلی شدی قضیه به این شکل تموم شد. در حالتی که شوهر یعنی که گم شده باشه اگر همین زن ازدواج کند حالتهای گوناگون در اینجا وجود دارد که با او فکری که همه مثل فکر که دین با یعنی که عقل نیست، دین با رأی نیست. اگر یعنی که دین با عقل بشید گفته حضرت علی یعنی که مس کشیدن تی محسی ای بلوش برتره ولی دین با عقل با رأی نیست. اما خاطر از پیش خودتون بسیاری از مسائل را گپ میزنه یا اینکه در پیش کدام مبتدع درس خوندگی دیگه تمام دیگه یا اینکه یک قضیه را قبیدگی رفتگی. امام ابو حنیفه گفتگی که در قضیه دختر تا ازدواج کردن دختر را تعمیر با بلاغت که رسید میتونه که برای ازدواج کنه. بچه در این مسئلهش کدام مولای توجی کمی کارا میکنه. دختر در بلاغت رسید ایتون پرسه میتونه برای شوهر کنه. امام ابو حنیفه تفردت تنها انجام دادگی میکنه. هم دختر که به بلاغت رسید میتونه که برای خچه چیکار کند یعنی که خلاص ازدواج کنه برای کدوم دختری کدوم میکنه میکنه دخترت بکنه میمونیش هم ترینه برای چی در جای حنفی برمدی ادایجا خطا یگون گپ نمیزنه. نمیه به خدا بسیار عیبه یعنی که در این مسئله دیگه دخالت کردن و درمدن بحث کردن کارای را انجام دادن. من اگر ببینم که داملا سهراب یگون اشتباهی کلان کرده است در شریعت یکم آدمی که من گپ زنم باید من گپ زنم. وقتی میبینیم که برادر خدمت داره یا برادر 24 ساعت زحمت بکشه برای فهموندن همین نسل برای فهموندن همین مردم یعنی شما برآمد کردن و حمله تشکیل کردن این عیب به خدا قسم برای شما عیب ای خدا بترسه ای مولا ای خدا بترسه. شما برای جای گپ میزدگی زیاد وجود دارد که برای گپ زنه بازیدش رحمانوف یا اینکه قضیه زیادی دیگری وجود دارد که رحمانوف میترسه اگر دیگه گپ زنه ولی دیگه شما ایزونا بکشه که به این شکل میخیزه هم فقط دیگه قپیده یک آدم دیگه همی باید که قپش که دیگه چیتون هم میگن گفتن بگیریم چیزی میتونه بخدا ای به این گپو دیگه لازم نیست این مسئله را زیاد کشنن. انشاءالله مفتی باید دیگه قضیه را بفهمه. برادرایی که در روسیه هسته یعنی که برادرای طالب علم این قضیه دقت جدی بود این مسئله را دیگه یعنی که بسیار بعد دهن گرم میشه دیگه همه گپ میزنه
یک برادری دعیتون وقتی که صحبت میکنه مقابلش خوب به هر شکل با دلیل صحبت کن و یعنی که نه تحقیر کن نه هیچی، دلیل اسلوب همون بیانه با دلیل بیان که کدوم گپ تکرف گرفت، ولی نه اینکه تحقیر کنی. لازم نیست که با خلق خواستم. خوب بله الحمدلله که این قضیه را هم گفتیم، یعنی که این قضیه هم قضیه بود که باید دیگر میگفتیم. واقعا هم دیگر نمیدونستیم که آخه هر یک گپی که رفته است، هر یک چیزی کشیده است دیگر، یعنی که عیب به خدا قسم آخه عیب به همون خاطر باید که ما در قضیه وضعیت باید به یک شکل خوب یعنی که انجام بدیم. الله سبحانه و تعالی عاقبت همه ما و شما را یعنی که به نیکی و خوبی ان شاء الله که برساند. کاری که باید انجام تیم. خوب برادران گرامی 319 لایکاتون گذارید. لایک های شما سبب بیشتر شدن عددی بیننده میگردد و لایک های شما سبب بیداری مردم. 107 نفر دیگه برای رسیدن به 227,000 نفر رسید موندگی. پس خواهش میکنیم کدومی که یعنی که در گذاشتن لایک ها و پادپیسه به شبکه اصلاح، یعنی 107 پیش از ورود به برنامه شدن دیدیم 107 نفر موندگی تا اینکه 227 نفر چیشیم 227 نفر 1000 نفر یعنی که اصلاح برسد. خب امیدوارم که انشاءالله بله 106 نفر دیگر مونده است برای رسیدن به 227,000 نفر. یعنی ما و شما با یک جایگی میتونیم کار انجام تیم. در غیر این حالت ما امکانی هیچ کاری کردن نداریم. بیننده گرامی باید خوب بفهمه، باید در این قضیه سخت دقت بتید، در این قضیه باید خوب اهمیت بتیم تا اینکه ما و شما کار برای خودمون، برای ملتمون، برای وطنمون، برای آینده فرزندامون ان شاء الله که انجام تیم. خوب بله خوب بله فعلا برادرایی که میتونه صحبت کرده وارد شد تو اینکه صحبت کنیم. زینب بله زینب صداتون رو گرم کنی زینب. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. کما دا همو ما دا پریزیدنت و دا یگون وایوتون وای ندارم. ما دا همی اگه که شما گفته ما دا هوای گاز دادم میخوام. بله اگر قبول کنیم دا هوای گفتن که ما راستی گفت طرف شمایم 5 وقت نماز خوندگی دا حقتون دعا میکنیم انشالله که خداوند با پریزیدنتی برسونتون اول. بعد شما گفتن که ما ملا را دستگیری میکنیم، ملا را اولیکاش زیاد میکنیم، ملا را مقصد یاردم میکنیم که این ملاها را شما یاردم کنید. این ملاها همه زنگیر میشن، یک تایی تایی تا 5 تایی را میگیرن. بعد اگر شما خواهیم که مثلا ما هم خیلی زنا در حق شما دعا را دوام دادن گیریم، دعا میکنیم خدا شما را به پریزیدنتی برسوند. همین با یک شرط اکجان آل بستیم، با یک شرط که شما همین ملاهایی که بعد گپ شما را بگیرن با مقام هر گونه میمونه شونه یک تزن زیاد نگیرن. گوش که خواهر گرامی گوش که یکمش که تعدد سنت است، یک تا تعدد یعنی ازدواج کردن سنت است. اگر یکمش هیچ وقت فراموش نکنید که الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه چی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم مثنی و ثلاث و رباع فان خفتم الا تعدلوا. 2 تا بگی، 3 تا بگی، 4 تا بگی. اگر ترسیدی نیم کلا مردکی، اگر ترسیدی که پول مردکی یا تا بگی یک فان خفتم الا تعدلوا. اگر می ترسی که عدل میانی زنات نمیکنی پس یا زن بگی. فهمیدی؟
یعنی که اگر ترسیدی کی میترسه؟ خواهر سوال نه داشت. ما فهمیدم نه کم که همین این ملاهای همین ملای خمار و بچه ما با ملای ملت همه کار نداره، نمیتونن ما با بکنن. این دین با ملت کار نداره، این دین نه عمومی شما است. همین شما مقام وای دادین مثلا جو دادین یاردم کردین پرزیدنت شوی ما ارزوی پرزیدنت شوی شما را دارین نه که شما از شرط مونده ملاک یک تا زیاد نگیرم که این یعنی که در این قضیه یک گپ میگم من هیچ وقت ما یعنی که تبدیل و اعوجاج و تغییر در آن چیزی که الله گفته است ما نمیتونیم بگم کاری انجام بدیم. ما رحمان و دیگر شده نمیتونیم. یعنی که گپ درباره نرفته است که دیگه ملا کشیدی دیگه تا ملا کشیدی تو مردم باید دین بیاموزی، ملا شدی تو باید برای در دانشگاه اسلامی درس بگوی، در مسجد باید برای درس بگوی. اون ملا هم کار میکنه که ان شاء الله با هم یزن بازور میرسه خارزیق نشه. اون ملایی که کار میکنه رنگی من همین گفتی گپا بیچاره بازور با هم یزن میرسه زیق نشه. نه آخه همین جای خموندم خیلی نیست هم همین میرن دخترای 14 ساله 15 ساله دیگه همین دلای خودشون نگاه میکنن میرن هم مرا میگن بعد دیگه میگردن همین دیگه نه ملاقیشون میمونه نه امیدیشون ای دسته دیگه زن و فرزند بسیار بعضیاش نه یک تشمی آخه باوی شوه دیگه ای دسته زن فرزند بسیار دیگه وقت در ملاقی کردن نمیاد دیگه کار کنه که نه این مسئله نیست که یعنی که ملا وظیفش نیست این که فقط باید زن بگیره. ملا باید خدمت کنه. ملا که خدمت کنه همین قایق ده کلمه را دو نیست دیگه میدوه پای زنگیری خیال میکنه سنت فقط زنگیری نگیرنش وقتی که اون پای زنگیری میرن نگیرش هیچ کنه میگیرش یکم پرابلم نیست. آخه زنکار مرام دیگه چه نفهمیدن نه مردکار نفهمیدن شما ما نمیده حق شما دعا میکنم یک تمام یک مادری تاجیکی غریبی نمی 10 ساله ای وطن به وطن همه وقت در حق شما دعا میکنم که خداوند پرزیدنت کنه نه که شما همین در حق همین زنکار هم خزیدل نکنین که همه ملو چند تای زن بگیرن. خواهر سلامت باشه. همون یک مسئله عجیبه که اولی ما گفتی گپا کاری که انجام داده ایستیم شما در قضیه های عمومی آینده صحبت داره. ما هیچ وقت یگان حق تغییر درآوردن در آنچه که الله گفته است نداریم. من در نزد قانون الله هیچ کسم و آنچه که الله امر کرده است من در تغییر و اعوجاج و آنچه که گفتیم که نکرده نشود من هیچ کسم که این کار انجام بدیم و اگر من نیتی چنین کار داشته باشم الله هرگز به قدرت نرسانم. اینم خواهر فراموش نکن. اگر من اون چیزی که الله گفته است تغییرش بدیم اون چیزه یعنی که حکمی که الله گفته است در قضیه یعنی که احکام ازدواج یا که احکام شرعی یا که هر احکامی که هست در اون اگر من تغییر بدیم الله هرگز به اون قدرت نرسانم. چرا؟ چون که همون الفینی یک فینی هر چیزی که در من امروز است برای من همین بسنده است کافی است. با همون خاطر من از پیش خودم گپی گفتن نمیتونم. چرا؟ چون که من یک بنده اللهم یک مسلمانم و هیچ یگان تغییرات در آنچه که از جانب شارع از جانب الله آمده است من حکم تغییر و حکم این که اسقاط اون حکم ندارم که بگم که همین دیگه همه آدم باید کم طریق نه. یعنی که برادرایی که میتونن ازدواج کرده خداوند یعنی که ملای و غیر ملای ازدواج کنن زنا کنن راضی که همین شوهرت زنا کنه راضی یا ای که زن بگیره راضی خواهر سوال در یگان تاش راضی نیستم. پس یعنی که راضی نبودن ایت شریعت نیست. آخه همین گپ در همون زنداری که عهده‌ش نمیبره گپ در هوای آخه اوکی او نبره عهده‌ش هیچ کس نگفته از بگیره ولی راضی نبودنی زنی من راضی نبودنی خودت راضی نبودنی دختری من شریعت نیست. نه مثلا اکادمی دو سمپل میآوند زن میگیرن بعد نگیره زن نگیره همین تا بست یگون که زن نگیره همین گرفتن آخه گرفتن اینا چقدر عهده‌اش نمیبره گفتنیا اینا برخستن هم غریب و مسافر باید نمید در بدر خواب بسر دیگه هم ما در هر جا تیتپورا باید انمیش بزیب اول فکر نمیکنم برای هم شما آینده مورسا را وای کنین بگن که زن نگیرن هم چی میگیرن یا تبسر خلاص آخی همین گفتی گپا که هیچ کس نگفته است که شما بره تعدد افرادی که عدل کردن نمیتونید الله گفته است یا تبگی اگر تا عدل کردن نمیتونی یا تبگی هیچ کس نگفته است که تا عدل کرده یعنی که نتونیم دو تبگی عدل کردن نتونیم سه تبگی طریق اب نگفته است. همون خاطر
در این قضیه ما یگان نمود خیلی بحث هم نداریم و این مسئله را ما تغییر هم دادن نمیتونیم. حکم است، حکم تغییر نمیخوره، حکم از جانب الله است برادر. یعنی خواهر گرامی ما هر چیزی که میکنیم یعنی که چی هستیم در اون چیزی که الله گفته است یعنی که قبول داریم اونا و همون خاطر یعنی که در قضیه ما یگان خیلی بحث نداریم. خدا کنه که ما و شما را پیروز بگردونه، آزادمان کنه از دستی ظالم، بعد او طرفش ان شاء الله که درست میکنیم. خدا خواهد سلامت باشید خواهر گرامی، سلامت باشید. خوب خواهر گرامی شما فکر نکنید که یگان گپی یعنی که در اینجا هست یگان مسئله نه. در این مسئله ما قضیه کاری که انجام میتیم ما یگان نمود خیلی پشتگیری یگان کار نکرده هستیم، ولی ما هم قرار هستیم که ملاهایی که صحبت کرده هستند در قضیه ها در همه قضیه ها باید با دقت باشن. این نمیخواه گپ گفتیم در قضیه هایی که میدروین گپ میزنن بحث میکنن یعنی که یک کم ترک دقت بده که چی گپ بیاخه. بله داماد شپلوسا سلام علیکم. داماد سازی خوبی؟ سلامت باشه برادر. اوضاع ما خوب اومده است؟ اوضاع عجیب بودن. خوب ما اگه در موضوع زنگیری و شوکنی گپ نمیزنم چی گفتنیم میسیم که جداد میکنیم که کای با ترامپ او را جابجا میکنه با میاییشه میگیره میبره یگان گفتی گپو دست ود نمیکنیم یگان خیلی دیگه داریم فقط تلویزیون گپ میزنیم. هیچ کس نگفت است که ما را ما باید جداد کنیم. ما جداد نمیکنیم، ما یگان جداد نمیکنیم. ما نه ترامپ جداد داریم، ما نه یعنی که پوتین جداد کرده ایم. ما یگان نمود خیلی جداد یگان کس نکرده ایم. ما کارمون انجام داده ایم. یعنی که کاری که میشه ان شاء الله دوملو گپای من ولی معقول نمیشه. خیلی یک بار گوشم که اول تا آخر بعد گپای خطبات گوش میکنیم. میگم خیلی بگیری یگان طرف یراقه یا یگان چی بتیم و اینه ما صفی پیش در تیاریم بریم دیگه بیزور ایجان شدیم و میمریم میرویم. خیلی ما دیگر وطن ها را دیگر دولت ها را آزاد کرده ایستیم، ملت ها را. خیلی به هر حال مسلمان هنوخی پریمیر میاریم سوریه را ایجاشه اوجاشه میستیم هم خیلی نگاه کرده بیزور ایجان شدیم. بسیاری شهر بچه ها مرده ایستیم، زندان دن، عمرم رفته ایستی. باور که بگیرین دست وقتی ساز کنیم همین کدومش ما اینا لیچ نه صفی پیش ده یعنی ما قربان شویم، قربانی هم شویم. ما راضی هم که ملت ما آزاد میشه و با بعد سری ما فرزندوی ما ایوخی ملتی ما زندگی خوب میبرن. ایس مهاجرا ایس باور که بیزور ایجان شدم دوملو با همه چی روزیم با همه چی اینمی صفی پیش ده لیچ نمان ما این اینا میخدم گرد میزنم صفی پیش ده خدم انشاءالله. سلامت باشید برادر گرامی. ما ایتری برادرها الحمدلله همه همین مردم تاجیک میخواهند در صف پیش باشند، ولی در صف پیش بدن که با رزولتات و نتیجه کار معین باشه. در صف پیش که نتیجه نداشته باشه ما نمیتونیم که یگان کس فریب کنیم. ما در ریختن خون یک آدم در نزد الله جواب میگم من یا نه سوال داخل نگاه ایت درسته نه که ایتا قربانی شده سموخی چند قربانی که رنگ اینا فهمیده استم برادر گرامی. وقتی که من یک مسئله را گپ میزنم باید او را بآموزم، بسنجم، بفهمم، یعنی که تمام حالت تیار کنم. بعد از اون یعنی که یگان گپی که هست باید بگم. ولی در حالتی که همون مسئله به همون قضیه به همون چیزی که هست اگر نرسیده باشه هر گپی که من غلط میگم من رحمانوف نیستم. یعنی من در یعنی که هر یک کاری که میشود جواب میگم در نزد الله. با یک ظلمی که شده برای یک آدم یا کشته شده است، خون یک آدم ریخته است، یعنی ما در نزد الله جواب میگیم. ما در قضیه ما از الله میترسیم که یک جوانی تاجیک به مصیبت گرفتار شود، کشته شود، زندانی شود. یعنی چیزی رو ما نخواستیم و نمیخواهیم هیچ وقت. و اون خاطر سراسیمه نباشه در قضیه. روزش میرسد. یاتی الله به امره ان شاء الله. الله سبحانه و تعالی امرش یعنی که آمدنی است. دوملو بازی برای چی میگم بازی همین وقتش کو همین وقتش حاضر خوبتره که برای که اینه یزنش فکراش در جنگ اوکراین های او قصاص هم یاردمش هم کردن نمیتونه. بازی اون دست قوی شب شکستگی این همین شب و روزا به حد خوبه.
язношоди сарсону саргардонанд. мақсади гап ки вақтҳои хуб айда ҳамин вақти соату бо вай паданалатш ба по рост хезад. мақсад ки боло ки худованд агар худованд вақт биёрад ба по хестани ҳеҷ кас ҳам сабаб ва иллати наҷот ва пирӯзимон намешавад. ҳеҷ вақт мо пирӯзимона наҷотмона яъне ки ба машрут ба як касб ба як давлат ба як чиз надонем. мо да миллатем, мо давлатем, мо худмон иншоалло сарнавишти худмона худмон месозем. бародари гиромӣ, ҳеҷ вақт дар ин қазия нигарон набош. саломат бошед бародари гиромӣ. баракаллоҳ. мо ҳеҷ вақт яъне ки сарнавишти худма ба сарнавишти қазоқ, ба сарнавишти непалӣ, ба сарнавишти яъне ки чӣ ном дорад вензуэлӣ, ба сарнавишти афғон, ба сарнавишти покистонӣ ман миллат ва мардуми ҳастам ва давлат дорем ва мо худмона комилан як шаҳрвандони комилҳуқуқи давлати тоҷикистон медонем ва он чизе ки бо мо мешавад пас мо худмон дар инҷа бояд қазиямона бубинем. мо агарчанде ки кишварҳои абарқудрат дахолати сареҳ дар кишварҳои кӯчаку хурд дорад, вале мо иншоаллоҳ фикр дорем ки яъне ки адолат тантана мекунад ва иншоаллоҳ ки ин золимон, ин узурпарторон ва ин диктаторон дар назди қонун маҳкамаи одилонаи ин миллат ҷавоб меган ва дар ин ҳеҷ шак ва шубҳае надошта бошед. иншоаллоҳ ки ин ҳатман мешавад ва ба мо در اوکراین میگن که اگر پیروز هم شود پوتین به ضرر رحمانوفای، اگر بایم بتیه به ضرر رحمانوفای. بعضی میگن که اگر پوتین در اوکراین شکست بخوره بعد رحمانوف، نه، همین پوتین در اوکراین شکست هم بخوره به ضرر رحمانوفای، اگر پیروز هم شود به ضرر رحمانوفای. این دلیل های خودش دارد و این دلیل های رد نشونده هست. اینجا هیچ وقت شما در این قضیه ها یعنی که غمگین نباشید. ما مساف و راهمون ادامه میتیم اما خسته نباشیم. در این راه ما راهمون غلط است. در مقابل کی خستیم؟ ما در مقابل ملت خستیم، در مقابل دولت خستیم، در مقابل مردم خستیم؟ نه، ما در مقابل یک آدمی که ملت، دولت، مردم یعنی که غلام و حقیر کرده است خستگی. پس گفتن سخن حق در مقابل پادشاه ظالم بزرگترین جهاد. ایگه پیغمبر صادق المصدوق رسول اکرم گفته. پس عمل بکنید. همین است یعنی که ما گپمون حالا فعلا گپ وقتی ما با گپ است ولی وقتی عمل هم شده است. نه با مانند سال 2020-21 شده است، یعنی که نه، کار شده است. کار با مرحله های خوب ان شاء الله که می شود و رحمان انفاس اخیر خبیث کشیده است و نفس خبیث رحمان رو کشیدن دولت برای میکند که وقتی حان وقت الرحیل، وقتی رفتن فرا رسید، وقتی رفتن فرا رسید. وقتی رفتن فرا رسید دیگر در اونجا هیچ یعنی که کسی یگان کس ما یعنی که قوای مقتدری بزرگتر داریم که او الله مونه، او خالق مونه. جانی همه خلایق در دست اوه. هر چیزی را که بخواهد مخالف اون طبیعت انسانیه که فکر داری، تحلیل داری، مخالف اون میشود. چرا؟ انت تريد انا اريد الله يفعل ما يريد. تو میخواهی من میخوام، الله میکند آن چیزی را که میخواهد. سرنوشت رحمانوف کاملا دیگر خیلی است. سرنوشت رحمانوف نه به قذافی، نه به صدام حسینی مرحوم، نه بر یعنی که دیگراش مشابه ندانید. خداوند برای هر یک نفر ما یک سرنوشت معین کرده است. در دنیا چقدر انسانی که شما میبینید الله سبحانه و تعالی بزرگترین خالق و بزرگترین یعنی که ذات هست که این خلقشه، یعنی که وجعلناكم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. ما را یعنی که شعبه و گروه ملت ها کرده است. یعنی نگاه کنید و در خانه 5 بچه داشته باشی 5 اخلاق داره. در خانه اگر تو یعنی که هر چیزی که باشد با شکل های گوناگون است. او بچه یا دختر تشبیه شبیه جسمی، بنیش، چشمش، قاشش، پیشونیش یگان چیزش مانند بته، ولی دیگه کاملا اعضای بدنش میتواند که کاملا به تو مشابه نباشه. فرزندی خودت. به همون خاطر هیچ وقت شما فکر نکنید که قضیه ها همه وقت مشابه هستند. بله میترسد دیکتاتور که قضیه‌ای که به سر او آمد به سر من میآید. بله نه، شما این مسئله را فکر نکنید که این مسئله یعنی که به همون شکل باید باشد. نه، این خیلی نیست. نه، این مسئله را شما به این شکل نبینید. خب برادر بدیل، بعد از اون برادر محمد تقایف. برادر بدیل. بله بدیل. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله.
بفرمو برادر. سوزن خوبه نام کسا سلامت باشید. خوبه. چی گفتن این برادری که پیش های برادر برامد کرد تا 100% راضی هم فکر عقیده همیده بهترین. خلاص هیچ کس پیش یگان رایت روش نیست. یگان راه نیسته. مرحمت ان شاء الله که همین من در خدمت تو. تمام شد. اینمی من در خدمت تو. من پاتینکا توزکنک تو میشوه. باورداری روزی هستی دامی. من پاتینکا توزکنک تو. من کیبر دارم. من غرور دارم. من به همه کار قادرم. نه بله چی نه؟ من آدم جنگی نیستم. من آدمی وینی نیستم. اما من یک شخصی هستم که ملت مردم آگاه میکنم. رحمانوف انای خیلی ظلم داره. رحمانوف انای خیلی داره. همین کارهایی که کرده استن برای یک ساعت یک پرزیدنت نشان دادن یا سروزیر ای وظیفه‌اش میره در دولت‌های یعنی که ابر قدرت. این قضیه نیست که شما به فکر کنید. همین که هر کدامت که تمامی ملتی ترام شهروند تاجیکستانی یعنی که هیچ کس پیش رایت را نقبیده است. ما فکر خودمون داریم. هر برادری که فکر ما هم فکرهایی که شما دارید ما بیشتر و فکر را داریم. ولی در چارچوب معینی که کار انجام بگیرد. نه به اینکه یگان کار شود که در اونجا یعنی که حرج و مرج یگان کاری غلط شود. ولی به حرج مرج نمیشود. تغییر قدرت او قدر افرادی که در اونجا فایده میخرن اونها به شکل نیستن که ما شما را بمونن که به همین شکل عادی یعنی که دولت دستش بره اونها بخرن. ظلم دارن، تجاوز دارن، اودیخ دارن، استراحت دارن. ولی نه به این شکلی که شما فکر دارین. نه به این شکل نمیشه. مرحمت پیش بدرو. من خدمتگار چیزی که تو بگو من تا میکنم. بله محمد تقوی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. خوبه سوزه دکا. سلامت باشید. امروز موضوع درباره رحمانوف کی باید بازداشت کند. انشالله که خدا خواب بازداشتش میکنه. بله. انشالله ما رحمانوف خودم ما بازداشت میکنیم اکا. ما نمیخوایم که ترامپ ما به یاردم کند و دیگر یاردم کند. ما با واسطه دیگر برادرایی که آنها هم تاجیک هستند انشالله اینا ما بازداشت میکنیم. زنده ای ما به در کار است. انا زنده. لو شروع قید کردید که 73 ساله حیات برباد رفته است. پشیمانی کلان شده است از بس که تکبر است. با همه خاطر نمیخواهد برای مردم رو بخشش پرسد. بله. با همه خاطر انشاءالله روزی بازداشت این نزدیک است که ما امید داریم. الله مهربان با از الله ناامید نیستیم. ما این آنقدر ظلم کردگی این مردم در بدر کردگی پولی بسیار جمع کردگی همش برای این مردم برگردانده می شود. ما زواد فابریکا می سازیم. ما دیگر نمیخواهیم غلام روس و قزاق و دیگر باشیم. حتما رحمان به کیفر اعمالش میرسد. پشیمانی کلان شده است. حالی که فرصت دارد، حالی انکان حرکت ها نفس شده ایستاده است، باید برات بخشش پرسد، استعفا رود. اگر همین کار کند ما عموما وای و کاردار نمیشیم، آزاد گردد. و خاطر یک پرزیدنتی که در طول 35 سال یگان بهبودی نکرد و به همین خاطر اعتراف کند که ما هیچ کار از دستم نآمد، حتی یک برق برای این مردم دادن نتوانستم. من همون انسانم. این مردم تاجیک میبخشنش، کاردارم نمیشوند. ما با گردن میگیریم همون وایشا تا آخری عمرش زندگیش با گردن میگیریم. مردک بریم با گردن میگیریم. با اون شرطی که برات بخشش پرسد گوید که من اشتباه کلام کردم. من رحمان من نمیبخشمش. نه همه تو بخشش من نمیبخشم. من رحمانو یگان نمود خیلی بخشش نداره. رحمانو بخشش گوش کنه. من میدونم بخشش نداره. وقت از اون اگر رحمانو شما بازداشت میکنید بخشش نیست. من وای به پیشنهاد کردم که حاضر فرصت دارد وای اگر خواهد که همین عمری باقی ماندهش به یگان آزار و اذیت و به یگان تحقیر گذرد. مقصد من این است وقتی که ما وای بازداشت کنیم کی وای میبخشد؟ عموما بخشش نیست.
وای باید اعتراف کنه که من نتوانستم ملت تاجیک هزاران بار بخشش من 40 بار وعده کردم برق داده نتوانستم. ما یک فکر میکنیم ما ظالم نیستیم. گفتی خودی شما است. ما ظالم نیستیم. همین اگر که محکمه عادلانه ملت اگر حکم کند که رحمانوف جنایت نکرده است، من کیم که بگردم بگم نه جنایت که است؟ خلاص یگان مشکل نداره، آزادانه بگردد، یگان مشکل ندارد. همین محکمه حکم جرایمی که انجام شده است همینا را همش دکله رمضان رحیمزاده بزنه. رمضان رحیمزاده ای کار کرد، اس کرد، اینجا یوسف رحمانی فرمان داد، این فرمان را پیشوای ملت نداده بود، گفته بود نکنه، یا کردن گوشش نکردن. همین رحمانوف یگان گناه نداره. مثلا سمالیات خریدگی حسن رحمانوف راضی نبود ولی گوشش نکردن، خریدن. انا کارا خوب دیگه. همین اگر که همین باشه حسن زندان میشه، پلی حسن گرفته میشه، پلی رمضان رحیمزاده. اما همینا یعنی که یگان کس نگفته است که ما حکم عادلانه میکنیم، ولی اگر که جنایت هاش ثابت شدن که واقعا جنایت کردگی است جواب میگه. ولی اگر که حالا هم فرصت دارد که بزید دین این ملت، بزید فرهنگ این ملت، بزید یعنی که زندانیای سیاسی را نجات آزاد کردن، برای لایک زندان کردن، این قول خودش به دست خودش توگری لوکر کاندیس از پدن الان یگان راه نداره که ادامه این تندنسی سیاست مغرضانه و شیطانانش قطعی یعنی که پیش بروه. و همین خاطر یعنی که باید این قضیه را گفتی خودت رحمان رو بفهمه، حالا بروه یعنی که میتوند که تغییر بخوره انسان. بله بله رسول اکرم میگه که یعنی که توبه بنده قبول میشود معلم یغرغر، تا وقتی که جان به حلقوم نرسد. یعنی که جان به حلقوم نرسد باشه بگه الله من توبه کردم دیگه نمیکنم، اینا می پول دزدیدم، اینا در مردم مصرف میکنم، اینا من آزادی میتیم، اینا من کیم خدا وقتی ببخشش؟ من هیچ کس بخشش من یگان ارزش نداره. ولی در حق من یگان جنایت کردگی باشه من در نزد الله بازخواستش میکنم. ولی الله یعنی که غفور و رحیمه، یعنی که در یگان شک نیست. ما هیچ یگان قبل گفتن درست. مقصد محمد تقایف یک مخالف رحمانوف همین است که رحمانوف روز و ساعتش کم ماندگی ما مهنت کرده و بازداشت کنیم و زنده قپیم، بخشش نیست دیگر. مقصد من همین که حالا کم فرصت دارد باید مردم با بخشش پرسد، گوید که من نتوانستم همین کاره، همین پرزیدنتی من نتوانستم. وای آن آدمایی که بازداشت میشن و حسن و دیگر اونا علاهیده است که فهمیده. مقصد من پیشنهاد من یک آدمی برحمه که رحم دارم، رحمانوف بکی باید و براد اعتراف کند که ای مردم من نتوانستم. باید همون خطاگیه که بزرگ کرد نه که جنایت رحمانوف کو از کوه قاف بلند شده است. مقصد من آن که فرصت دارد رحمانوف براد بخشش پرسد این ملت با، نه اینکه مردمی بیچاره مجبور یک کامنت نویسه است برای مجبورن رحمانوف بخشش پرسی و 10,000 سومانی 10,000 دلار تیو با پسی پنجره روی گروه خیر است. این که آدم رحمانوف باید پیش در نزد این ملت بخشش پرسد، نه تاجیک، نه مهاجری بیچاره. من معنویاتی پنجکین همه وقت پیشنهاد میکنه که بیا بخشش پرس. ما چرا بخشش پرسم؟ من دکونی هم که چوب نزده باشم. من سرحد تاجیکستان اونجا قرغیزا خود درونی جبار رسولوف در اومدن رفته اونجا وای راست کردن که پی اینا من نکرده باشم که من برام بخشش پرسم مردمم با. من مردمم با 2 ساعت وقت نداده باشم که من برام بخشش پرسم. من مردمم با 10 بار وعده خلاف نداده باشم که فردا برق صاحب برق میشه، پس فردا صاحب برق میشه. من چرا بخشش پرسم؟ من هیچی نمیفهمم به خدا. اگر 100% درسته اینا یعنی که مع کل حزب بما لديهم فرحون همین است. اینا حالا فعلا یعنی که و تلک الایام نداولها بین الناس، الله میگه این روزهای هستن که میان مردم در گردشش گذاشته است، ولی ان شاء الله که هر یک چیز آغاز و نهایت دارد، هر یک چیز آغاز و نهایت دارد. بله در این قضیه باید که دقت کنیم. بله مراجعت به جوانای تاجیک که ترس از دلتان دور کنیدان. عموما همین وقتی که همین از جبار رسولوف همین نامه آمد من خواندم با ویدیو نشر کردم، 1 ساعت به 4,000 آدم دید، 75 لایک شد. بعد نیم ساعت در آمدم که 20 لایک نیست. پس ما کجا رحمانوف چاپ کنیم؟ این ترسش مکتی.
ما هم پدر و مادر داریم، ما هم زن و فرزند داریم. سبحان الله، شما فکر نمیکنید اون ملت تاجیک. من تنها از دستم هیچی نمیبیاید، محمد اقبال تنها از دست هیچی نمیبیاید. وقت از اون که شما درباری ما نیستید، حداقل میترسید بروید تماس گیرید با این برادر، همون آدمایی که اصلاح به کار و فعالیت میکنن، محنت میکنن، شبا خواب ندارن، هم بچه با من در تماس هستن، آنها با کمک کنیدتان. اگر اینقدر میترسین، این چه جوانمردی که لایک میمونی گشته میگیری. سبحان الله. اما لایک نمون خوبش، نه کامنت نویس، نه لایک مون. خودت یک همون در آینه خودت نگاه کن، برای چی تو لایک موندی؟ برای آزاد شدنت یا برای ترس رحمانوف؟ رحمانوف الله نیست که تو ترسی، تنها ترس از الله کردن در کار. آزی من میبرم آمدم وقت از اونه که منم خیلی آزی جانم در خطر است برام بس کنم، ولی من به خاطر الله، به خاطر این ملت هم در بدر و خاک بسر نگنگی پای روس و دیگر و اجنبی ها، من هیچگاه از این راه هم دست نمیکشم. من تا این ملت خلاص نشود، تا قطره خون در بدنم دارم بر ضد امام علی رحمانوف میروم. من به خاطر ملت تاجیک، اول از به خاطر الله که الله مهربان حق را دوست می‌دارد، باید ما عدالت جاری کنیم در تاجیکستان. بعد دومش به خاطر ملت هم من هم میتونستم روم اونجا یک رستوران گیرم یا یکم کار کنم و زندگی کار کردم. حتی رحمانوف آنقدر ترسیدگی هست که خیال میکند یا اون کس من فینانسی رو بند میکند من کردگی هست، من پول فرستانده نمیتونم فرزندانم با همه خیلی تلخه کفن. بله. به همین خاطر جوانمردای تاجیک یک بار آدم تولد شد یک بار سربلندانه میمورد. لایک نمون، التماس همون لایک میگرده که لایک نمون در کار نیست. ما هم کسی مجبور نمیکنیم تو لایک مونو تو لایک میده. باید جوانمرد شد، باید شیر الله شد. وقت از اونه که مادر من، خواهر من، دختر من، دختر همسایه من و خواهری من میشه رحمان رو مجبور میکنه که تو سرت لوچ کن، تو نباید این تو گردی کنی لوچ هم گشت ازش که آنها با کاردار نیست. پس من ترسم کو، پس مردن من به است. فرضه که الله گفته است که باید زنهای مسلمان سرشان محکم باشد، رومال یعنی داشته باشند. اگر بر ضد اینها هم کس برد و من خاموش هستم، پس من همین دنیا با پشیمان شدگیم شرمندگی است. دنیا با آمدنم. سبحان الله. اینقدر آدم ترسانچک نمیشه جوان و مردای تاجیک. من ویلا کردم که ترامپ اگر رفته رحمان رو بازداشت کنه ما بچد، مردن ما بیاست والله قسم. باید ما خودم حرکت کنیم، رحمان رو بازداشت کنیم. آنقدر کارگرای حکومت، من امید ندارم که آنها همش محمد تقایف نفرت دارن، محمد اقبال نفرت دارن، برادری محمد کبری نفرت دارن. آنها هم میخوان دیگرگونی شود، فقط یک توده افباش میخوان ما قتل کنن و نابود کنن. ما امید ما کلان است برادرای امنیتی با امنیتی هاش به کار نداریم. آنها حتما جواب میتن در نزد ملت، ولی آنها هم ننگ و ناموس دارن، آنها هم زن دارن، آنها هم دختر دارن. نمیخوان کنی دخترشان لوچ باشد، نمیخواد سری دخترشان لوچ باشد، نمیخوان که آبروشون پس باشد. ما امید داریم که فرد آنها هم وقت از آنه که جوانمردای تاجیک حرکت سر میکنن، آنها طرف ما میگردن ان شاء الله. اما برادرایی که ایمان دارن یک ذره ننگ و ناموس دارن، امنیتی من در نظر دارم. بله برادر، سلامت باشه برادر محمد تقایف، الله از شما راضی باشد. امید دارم که مردم تاجیک فهمیدن. اکا شما هم در امان الله باشید. بار دیگر خواهش میکنم برادرایی که میترسیتون خوبش نه لایک مونیتون نه کامنت نویسیتون، این بهترین است. سلامت باشید. السلام علیکم و رحمت. خدا من ترس از دل این ملت دور کنه. واقعا هم دیروز یک وقت قرآن خواندن، واقعا قرآن یکی از کتاب‌های هست که هر چقدر که انسان میخونش وقتی با معناش تفکر میکند، والله قسم انسان یعنی که تمامی اون چیزی که فکر میکرد، اگر چندی که بارها میخونیم، ولی در بعضی از آیات‌ها وقتی که انسان میرسد واقعا تمام وجودش از این زندگانی که ما و شما داریم امروز، یعنی که در یک حالت خیلی عجیب انسان یعنی که
مواجه می شود. در سوره مؤمنون آیت 12 بود: ولقد خلقنا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طین ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. واقعا باور کنید انسان وقتی که میخواند اینقدر زحمت دو پل کار کردن زندگی اینی که کارهای بد کردن نگه که انسان الله از آغاز خلقتش بیان کرد. خوب دقت کند انسان وقتی که آیت میگه ما خلق کردیم انسان از یک سلاله از طین از خاک ثم جعلناه نطفه فی قرار مکین. ما انسان در نطفه، خوب دیگر همون نطفه معلوم است که در رحم مادر قرارش دادیم. ثم خلقنا النطفه علقه، بعد از اون نطفه همون منی را به علقه تبدیل دادیم، بعد از اون علقه را به یعنی که مضغه گوشتپاره، بعد مضغه را همون گوشتپاره درونش یعنی که استخوان مثلا کردیم. فکسونا العظام لحما، بعد از اون یعنی که از این خونی لربسته یعنی که استخوان و از خونی از استخوان بالای اون گوشت کشیدیم لحم. انشأنا خلقا آخر، بعد از اون ما بعد از این حالت ما یک حالت دیگر می آفرینیم که از نطفه شروع کرد، از منی رفت در درون رحم مادر قرار داد کودک، بعد از اون به خونپاره را یعنی که به یعنی که استخوان و از استخوان در بالای استخوان گوشت کشید تا اینکه یک انسان مکمل شد. ثم انشأنا خلقا آخر، بعد از اون ما یک خلق دیگر می آفریم، منظور که یک شکل دیگر، هیئت دیگر. فتبارک الله احسن الخالقین ثم انکم، میگه که زندگی دنیا را برای ما دیگر نگفته الله، سبحان الله. میگه که از همه حالت نطفه، از نطفه آمد به علقه، از علقه به مضغه، از مضغه به عظام، بعد از اون به یعنی که لحم گوشت، یعنی که همچون یک هیئت انسان تشکیل شد. بعد از اون نگاه که حتی زندگی امروزه که ما و تو داریم حتی الله دیگه ذکرش نکرد. بعد از اون گفت که ثم انکم، یعنی که زندگی میکنی، نه حتی نگفت که زندگی میکنی، همین تا گذشت رفت. پس چی گفت؟ بعد از این شما زندگی میکنی میمبری با، بعد از اون روز قیامت شما مبعوث میشه، میخیزی پیش الله سبحانه و تعالی. واقعا هم هر انسانی که او عقل دارد باید فکر کند که ببیند که زندگانی انسان یعنی که الله سبحانه و تعالی از خلقت انسان از یک نطفه، از نطفه یعنی که آورد تا او را به یک هیئت انسان آفرید. بعد از اون گفت بعد از این شما میمبره و روز قیامت مبعوث میشه، خلاص نزد خداوند میخیزه. اما شما یعنی که در همون مرحله که عاجله و تیزگذر قرار داریم، ولی بازم با پول و با مال و با شهرت و با بچه فلانی و من و اینم اونم گفته افتخار کرده گشتیم. این است که هر یک انسان باید فکر داشته باشد که در کدام حالت هست و در کدام حالت انسان عمرش میگذراند و جوانیش در چی گذراند، عمرش در چی میگذراند. همین ها را انسان باید فکر کند که الله سبحانه و تعالی در حال آورد از شکم مادر برآورد منو، بعد گفت حقیقت زندگی میکنه، بعد اون رو پیش خداوند میره میخیزونم تو، یعنی که پیش من میوی. همین است یعنی که اون چیزی که ما و شما از این زندگی داریم. هیچ وقت در قضیه یعنی که چی نباشید، بسیار بعد مغرور نباشید، نشو یعنی که در این درگاه که گه کوه که شود آخر، مشو مغرور با امروزت که از فردا نی آگاه. ولی بفرما میکروفون تا گرون که گبزه دسته تر میکنی برادر گرومی برنامه گبزه میکروفون تا گرون که گبزه با سراسیمم کردی باید شرح کرده حساب بودم گب نزدی، با میکروفون تا گرون میکنی که گبزنی. گبزه برادر نام تا موندگی. خب دیگر نمیدونم خب نیست، اینه برآمد 7 + 70 بله. بعد از اون عمر، بعد برادر عبدالله. بله
برادر بفرمایید. محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار نگهبانت باشه برادر محمد اقبال. رحمانوف میگم ای رحمانوفی ولد زینای پتهوشنیک. این وظیفه نه اوید مونده است، نه چاد مونده است، نه بابید مونده است. اولش پروردگار 2026 سال تای رحمانوف. والله قسم برادر محمد اقبال از دنی جاندم برادر محمد اقبال قرغز شم میخندد تاجیکا، ازبک شم میخندد تاجیکا، قزاق شم میخندد تاجیکا. چخیل میخنده برادر محمد اقبال میگه که 34 سال شید شما یک پرزیدنت و علشکا نتونستی. 34 سال شید برادر محمد اقبال. ای برادرای تاجیکستان فرق نداره ناتسیا. بیا بخیزم همه بخیزم ای رحمانو تو در این 34 سال خدا چی کرده که با بیمار فرزندت منه. ما ای فرزند هم بیزاریم، ای خود هم بیزاریم. 100%. یا که پدر رحمانو سلامت باشی برادر محمد اقبال. او دیمی خواهرم بود اپام بود برمد گفت داد برای ملاها. این ملاهای ما ای رژیم رحمانوف او دی ای زنای خچکو بیزارن. او دی ای زنای خچکو بیزارن این ملاهای حاضر نای تاجیکستان ای ظلم رحمانوفا. بله 100%. والله قسم برادر محمد اقبال همین 2026 دست و دست شیم چی ای بیرونای چی ای درونای. والله قسم رحمانوفا سال اخیر شای هیچ جا نگریزه بایدی. بله 100%. باید کاری انجام بدیم. سلامت زنده و باشی سربلند باشی پروردگار برادر محمد اقبال. سلامت باشی. نه بارک الله. خب برادران گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. یعنی که نظرسنجی ماشاءالله 854 نفر و لایکاتون 367 نفر و 87 نفر دیگر برای رسیدن به 227,000 نفر باقی موندگی. خوب امیدوارم که انشاءالله در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نمیکنید و در آبونه شدن به شبکه اصلاح همچنین و لایکای شما سبب بیداری ملت و مردم می شود. خب عمر. بله سلام علیکم استاد گرامی. امیدوارم خوب است. سلامت باشی برادر. سیازم سستای برادر. سلام و درود و بینندگان عزیز و هموطنان جبری دیده من. امیدوارم خوب هستین یکی شما. انشاءالله پیروزی نزدیک است و همون چقدر بچه شریف قزل جواب میگی به همه اون خورایی که کردستی. انشاءالله پیروزی در دست ما یگون خور کردن نمیتونی لعنتی. بعد مقامدارایی که طرفداری از امام علی میکنین کو اما مقامدارایی که رتبه بلندین کو طرفداری از امام علی میکنین. والله قسم کو انشاءالله پیروزی در دست ما انشاءالله یگون جمعه یگون خور کردن نمیتونیم. گفتی وای گپام وای نکنین حقارت نکنین. گوش کنین رتبهاتون در زد نیستون میزنیم. انشاءالله این وقت نزدیک است. گوش کنین والله قسم کو لشنی دیویژنی نکنین که وضعیتت بیزید میشه امالی. والله قسم انشاءالله با امر خداوند وضعیت بیزید میکنم امالی. برادر من ایجادیات ما که با از گچ گپ میزنم برای امام علی لعنتی. امام علی تو دشمن دین اسلام ساترگیری مادران، تو خونخوار قاتل مادر به خطا رفته، تو اهریمن الله ترا لعنت کنه کو. تو فکر نکن با اینجا کامنت در یکش من در نویس که او ریگری چوپلوس بجا شد الله ترا خور کنه. برادر گرامی شیخ بخون تو اهمیت نتی دمیجه در کامنتاری ما را 24 ساعت زن نخورات میکنن. ما یکون کسی نمیخونیم بخون برا اهمیت نتی چی بگیم. اهمیت نتی بخون شرطه برا. ای پادشاهی ظالم امام علی لعین زمین فروشی بدین مردم را ظلم کردم بس امام ضحاکی ناکس پادشاهی چاپلوسانی ضحاکی آخر زمانی تو دشمن دین اسلامی
سطرگیری ما درونی تو این رو خوب میدانی امام علی علیه لعنت تو هستی مثل کنه خونخوار آدم کشی سیاست مدار میکشی مایرم گورد بسوزد با این فرزندی اهریمنت شرم از الله نکردی تو این بدخواه را تولید کردی وطنم امروز بیچاره شده هموطنم در وطنم بیگانه شده اجنبی امروز پادشاهی کند وطنم را فروخته و خوشحالی کند تاجیکم با هم دل آزاری کند دلم گریان می شود اشکم ریزان می شود خیالم در یادی وطن وجودم لرزان می شود توی پادشاهی ظالم امام علی دیدیم زمین فروشی احمق الله تو را خور کنه امام علی لعنتی انشالله پیروزی در دست مایه انشالله به هدف نفوقت نمیرسی من کو امام علی انشالله شکست میخوری یگون سلامت باشید نمیشی مفهوم دارو والله قسم پرابلم ای سخت اون میکنم انشالله که همه خوب میشه همه تون خوب رتبهاتون در زد نیستون میره سلامت باشید خب وطن بعد از اون برادر عبدالله بله وطن برادر عبدالله رو بعد من صحبت میکنم وطن بفرما سلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم بستید اینجا استاد الحمدلله بله الله لعنت کنه هر کس که با رحمانوف نمیتونه صدقاً خدمت میکنه یا که طرفداریش میکنه چی بلاگر باشه چی نمور بدورا باشه کوین باشه نباشه هم خداوند همین جاش مدرودی کنه آمین الله اکبر همین برادر رگایی را میگوی که اینو خیلی بگو این چی گه پایین بلوی شعر پر میخونی پاتی دیپلمات ایتاری شعر پر زدگی ایو ملت همین شکم کده بوده سای میبروی میگه که ای یاد برومای میگه ایتاری نکو گراجه اون بکشش اون نکشش مبویزه شیرینش 2 میلیون توجی که کشت خونش ما رفته چیزی گفته همین در سرسان سرگردان میشه بکشش 2 میلیون توجی که کشت پدر مادری تو ایمو چی فرق داره یکم چی برای هم چند باری میگم که انسانایی که 307 خوناتون زن نزنین بکش قد که پشال وان چور پور بگو براینم خیلی سرخم که پریود تیکتری مبارزه میبونه ندوف شعر میخونه ندوف گیرم میکنین تریه ازن نزا یکم تشقتی نه پیش قربیش ده نه دوریش ده فقط بخیر مبارزه استاد از زنگ بزن میگه تا چیکو کن در کو یعنی نمو را با کلا بگینیم شه تمام برادران انشاءالله که هم انجام برسن درسته برادر وطن الله حفظت کنه و خداوند همه ما را هر چی تیزتر موفق میکنه سلامت باشی برادر استاد گوشت برا همین چی کنیم چی میگن همین مسئله مدرودو خیلی در دنیا یا دیکتاتور کم شید بله این کاری نخوبه که امریکان سال باید جمعه رو میکنه کاری نخوبه نه که ایا جهت بهترین کارای اخی چخیل که همین استاد کبیری قای کرد واقعا همین راحت میکنم دم همون انسان همون زبیسات شد تماشا میکنم چی روسی شد چی توجیک شد زور قاید کرد که دیکتاتور کم شید نه که متاسفانه با همین ما توجیک در هم سرمون دیکتاتور ماندیم این چی دلالت میکنه استاد دلالت ایه که ما اولم واقعا مبارزه نمیبریم دلالت ایه که اولم پراکنده ایم دلالت ایه که یک پدرنالت بلوگری سک اولم هم طرفی همون میشود خیلی که همون یا شویر دیگه و دیگه شد ما کور نیستیم ما هم وطنه ما میبینیم که همونجا ظلمه میبینیم ما فرزند یا اونجا هم کوخی اما لسیدن یعنی به طرفی نمی ایوخی خدا کنه که بفهم همین روزا ما را نصیب کنه این مردم دعا کنیم که انشالله میشه هیچ کاری که کده نمیتونین شما
کمترین کاری که شما میتونین کده دو لایک و قطعی استاد تماس داشته یک کار کردن تمام. یعنی کمترین کاری شما نمیای. والله قسم استاد روز نمیشه و که نسته که ما همین رحمان فقط طرفداراش دعا نکنم. حرکت میکنم که کمترین کارم هم دعای لایکای خیلی مبارزه خدا خودش میدونه. خدا. بله سلامت باشی. 2026 میروینم خیلی از کنش. نه امروز چهارم سری مبارزه کن رفت حرکت کنه انشالله میشه اما در میرسایی. خمون کو استاد کداش میتونیم همین کارم و خمون کدا میتونیم. وقتی همین حرکت کنه میشه. ما ای نیپالی فرق داریم، ما ای بنگلادشی فرق داریم. گفتی که با تاجیک در جای نیپال در جای تاجیک در جای زورزنی و مشزنی تاجیک یعنی که بنگلادشی در جای میتونیم و چون میتونیم کردن میتونیم یکی خیلی که دیگه اوس شفام خود زیرک شدن در کار دوملو زیرک شدن در کار زیرک شه میشه و انشالله همه باور دارم کو با خدا خیلی کم بردار قایقت که نه همو چیزو همو اونم مقام داره طرفی رحمان فای ولی اون اویلی که و میگیره اویلی که رو میتاش همو یه عربکش کارش میکنه. نه مردا گوری نمیجا چانس میگیرن پلیس یا که هم امنیتی سری زرپلاتش چانس ما 2000 هم خطون نکنم 1000 5000 او هر خیل دارن به قسمتیه دک جای نه 5000 ما واپشه باور ندارم که سری زرپلات امنیت یا پلیس 5000 باشه و اگر 5000 باشه سری امنیت فرقیت داره برای چی؟ برای که اونها بسیار کارای یعنی که در دولت هستن ملیسای عادی که در قدر راه میبینی او را ما نکتیسن وای مردم میگیرن او پلای مردم میگیرن انا اون راه دفتگی و همو ظلم میکنن هم چی گایش چی چسکویش چون هم دیگه زندگیشون پشتی مردم او زندگیشون پشتی مردم او پای اکنی 1000 2000 معاش داره و خالر معاش ندارن اونو زندگیشون پشتی مردم او را موندگیان تا اینکه بزنه ظلم کنه ای مردم پول بکنه بگیره من حمایت کنی او امنیتی که وظیفه داره و کار داره و اون تو 8000 10000 15000 معاش دارن اونو تری نیستن اونو یعنی که خونه داره خونهش میتیه طرف دولت او برای دولت یعنی که پلای غیری حساب میشدگی داره که میزننده این کار کردن و کار کردن خونهش میتیه چطوریه خونهش میتیه ظلم امنیت ظلم کی میکنه نه پلیس و اینا میو میکنه در سرحد پرواز ای پشتی همو کی مرده میشه سربازا مرده میشه ای پشتی همو ظلم ایو میکنه او مرده میشه ولی همین جنگ هم شود که هیچ وقت اون پلیس قطعی امنیتی شاید صدقا طرف یامو را نگیرن میدونن چی گپه لیکن همین با همین سربازا کشته میشه باید سربازا چون سریوس نفکر کنن علال خصوص ای مایده امروز رتبه پایینش تو رتبه کلان شه. بله درسته برادر سلامت باشی برادر وطن بارک الله سلامت باشی سلامت باشی خدا کنه که مردم بفهمن مبارزه اوج بگیره هم تستر مبارزه چند اوج بگیره انشالله ما میکنیمش ما ایتری نیستیم ما سال 2026 سال پیروزی ملت انشالله که رحمانوف دیگه دهنش گپش نگرفته از به حضور انشالله این مطمئن باشه که انشالله سال 2026 نهایت رحمان فای سلامت باشید دعا کنه برادر سلامت باشید. خب بله برادر عبدالله بخشش برای تاخیر بعضی برادرها هستن که بعد وارد چون کنیم بعد از اون صحبت دیگه بهترینه. سلام علیکم رحمت الله. سلام و رحمت الله. بله بسیار چیزها را قید کردی از آغازش هم خواب بودم موندم گوش کردم لیکن خواستم که علاوه کنم بعضی چیزها را البته که دقیقاً درست قید کردی که یگانه اگر که رحمانوف و اگر که اون کس همین گونه خیلی که نیکولاس مادورو را بردن این روسیه میتواند که بیاید از قصرش گیرد برد برای چی این گونه گفتند البته که بسیاری نفرهایی که مردم عام نمیدونن که بعد تقسیمات گویم که بعد غلبه 1945 بین دولت‌های ابرقدرت دولت‌های پنجگانه کلاً کشورها یا منطقه ها تقسیم شده از برای همین هر همون گویم که
давлатҳои панҷгона ҳамун давлатҳое ки монанди амрикову русию чину фаронсаву инглис ки дар чи дар ҳамун созмони миллаи муттаҳид вето монда метавонанд. Ино гӯем ки ҳокими кулли дунё ҳастанд. аз барои ҳамин амрикои лотинӣ ки бошад, имрӯз амрикои лотинӣ на ин ки имрӯз ё ки дина ин чиз оғоз шудааст. 1923 сол президенти амрико як декларатсия маънро менависад, мегӯяд ки амрико барои амрикоиҳо аврупоиҳо ҳақ надоранд ки дар амрико ё ки дар ҳамун минтақаҳои амрикои лотинӣ ҳузур пайдо карданда иҷозат нест, ғайр аз ҳамун давлатҳое ки колонияи худашонро дар ҳамин ҷаҳоло доранд. лекин баъди ин изҳорот тақрибан 20-30 сола чӣ кор мекунад? британияву испанияву ва дигар кишварҳо ҳамун амрикои лотиниро тарк мекунанд, мераванд. баъди ин президенти чи амрико рузвелт як созишнома ё ки як баёния чӣ мекунад ки мегӯяд ки акнун мегӯяд аз имрӯз ва минбаъд амрикои лотинӣ ин чи аст? ин давлатҳое ки ҳаст ки аз ҷониби амрико контрол мешавад. амрико дар ин минтақа гӯем ки полис аст. ҳар чизе ки ҳаст ки гӯем ки ба амнияти амрико аз ин давлатҳо зарар шавад ё ки зараре ё ки чи хавфе пайдо шавад, амрико метавонад ки ба он давлатҳо ворид шавад, он ҳокимҳоро сарнагун кунад ва ғайра ҳамин дар ҳамин изҳоротҳо ҳамин чизҳоро баён мекунад. лекин бисёриҳо барои чӣ ман ин чизҳоро гуфтам? баъзе нафарҳо дар чӣ гуфтанд ки ин чӣ хел шуд ки Китай дар ҳамунҷо ҳузур дошт ё ки Русия дар унҷо ҳузур дошт. лекин Русия, Китай дар унҷо ҳузур дошт. амрико наметавонад ки ҳама давлатҳои амрикои лотиниро гӯем ки бо яроқу бо гӯем ки пулҳои зиёд таъмин кунад. аз барои ҳамин дарҳоро боз монда буд. Русия меомад дар Венесуэлаю, Кубаю ва дигар ҷо яроқ мефурӯхту солдатҳоро гӯем ки чӣ хел бо ҳамун яроқҳо истифода кардан ё кӯмак мекард, ёд медод ё ки заводҳо месохт. ҳамин гуна ҳам Чин ҳам ҳамин корро анҷом медод. лекин онҳо гӯем ки ягон вақт гӯем ки муқобили амрико як сиёсати гӯем ки қавӣ бурда бошанд, чӣ гунае ки имрӯз амрико дар Украина бурда истодааст ё ки Аврупо, ҳамин гуна набуд. аз барои ҳамин иҷозат дода буданд. лекин имрӯз мо мебинем ки Николас Мадуро бо чӣ тӯҳмат кардан, муттаҳам кардан? ӯро гуфтанд ки он чӣ кор кард? наркотика гӯё ки кокаини зиёда ҳамин инсон контрол мекардасту ба амрико интиқол медодаст. ҳоло ин ки Колумбия, Перу, Боливия тақрибан 1500 тонна ягона Колумбия истеҳсол мекунад. 1000 тонна, 1500 тонна Колумбия. Перу тақрибан 500 тонна дар солаш истеҳсол мекунад. Боливия 300 тонна. Лекин Венесуэла истеҳсол намекард. яки як чизе ки ҳаст ки дар Венесуэла 304 миллиард баррели нефт ҳаст. мефаҳмед? یعنی ای سعودی نفتش زیادتر ای نفتش ای سعودی زیادتر سعودی نه خیلی گویا که برای مردم ما روسیه را چی کنیم مقایسه کنیم از روسیه 4 برابر زیاد است. روسیه 80 میلیارد یا میلیون برلی چی باشد نفت باشد. مثلا سعودی 6 میلیون برل نفت در یک روز استحصال میکند. اگر همین یعنی که با قیاسی یعنی که استحصال که همون چیزی مخارجی دارد معدن در زیر چیزش اگر استخراجش شروع کنه یعنی که اکما با روسیه برابرش نکنیم منظور با سعودی از نگاه چی از نگاه نفت یک کشور نفت خیزی معروف دنیا است که قوه اوپک نفت معین میکند خیلی که مثلا ایران نیست در این مثلا چیز ولی مثلا ونزوئلا
در این قضیه یعنی که خیلی شه، ولی یگان چیزی استحصال نمیکرد از دستی کروپسیا و از دستی همین مثلا چیزا، یعنی که بسیار چی است، بسیار مثلا نگاه کنید در اینجا ونزوئلا یکم، بعد سعودیه، بعد کانادا، بعد ایران، بعد عراق، بعد روسیه. نگاه کنید روسیه ششم از نگاه کنید، بعد کویت، بعد امارات، بعد امریکا، بعد لیبیا. نگاه کنید از نگاه ریتینگی مثلا همین چیز نفت. انا به همون خاطر در این قضیه یعنی که باید بفهمیم، ولی رنگ همین تاجیکستان رحمان رو میگه که همه یعنی که همون چیزی مندلف در تاجیکستان است، ولی یگان کار نمیکنه، یگان استحصال نمیکنه، یگان کار نمیکنه. برای چی؟ برای دولت فلجه یا دولتی فلج. نه درست است. یک چیزی که است که در چی ونزوئلا همون کارخانه‌ای که امروز در تاجیکستان است همین گونه کارخانه‌ها نبودن. خیلی که تو قید کردین امروز رحمانوف مندلیف هست، میگد مندلیف همون تبلیتسا را کیتای و روسیه و دیگرها برده ایستادن، فهمیدی؟ دزدیده برده ایستادن. چقدر که تو ذکر کردی این نیکولاس مادورو، البته که گویم که ما میگیم که وای ظالم بود، لیکن یک چیزی که هست که امروز اونها نمیخواهند که زیر حاکمیت امریکا باشن، میفهمی؟ بگذار که ظالم هم باشد، هر چیزی که باشد هم اونها نمیخواهند که کلی دولت‌های لاتین امریکایی نمیخواهند که زیر امریکا روند، یک بازیچه امریکا باشن، میفهمی؟ از برای همین فرقیتش کلان است بین رحمانوف و بین نیکولاس مادورو. بله ظالم بود، دیگر بود، 12 سال در بالای حاکمیت بود، لیکن اینقدر بایگری که رحمانوف نداره، چخیلی که تو ذکر کردی این نداشت، میفهمی؟ اگر آزادانه همیشه آمدن از قصرش برداشتن رفتن، یک به همین فروشی مواد مخدرش سمالیات میفروشه 200 میلیون قطر، هیچ چیزی که رحمانوف یک کیسه چپنش 500 میلیون یا میلیارد دلار را میبره میتونه داده. انا ایرا گفته هستم یا حسن شکمبه ای بویای، یا تخمینه، یک رخشانه ای مادورو بویای، یا رخشانه سفیر که یعنی که این قدر چیزا، یک پروینه یکی گفتی که صفت فرما داره، آزاده مادورو بویتره یا آزاده، یک تخمینه گفتی که 5 برابر پلیکی را داره، مادورو را داره. این گفتی که یک چیز معین هستی. بله از برای همین این چیزی که امروز بود، نه اینکه گویم که سرنگون کردن این حاکم، بلکه امریکا وارد این منطقه کلا همین مادورو را برداشت با بهانه سودای نارکوتیک یا که کوکائین. امروز آزادانه ترامپ در بیانیه‌اش میگوید که ما چیکار میکنیم به همین جرم‌های مادورو، اکنون کل نفت‌ها و بایگری‌ها چی است؟ این جبران پولی است، میفهمی؟ همین در گویم که در بین در سطح دولتداری رکتیار است، میفهمی؟ همین نقل همین مالکیت چی را کشیده گرفتن، مانند که رحمانوف مالکیت بسیار مردم بیزنسمن ها را میکشند میگیرد که این در سطح عالی یک از دولت استفاده، دیگر دولت یک بایگریش کشیده گرفته استفاده است. البته در این چیز ما میگویم که این نادرست است. برای چی؟ برای که هر اون مالکیتی که در اون دولت است، بگذار که ونزوئلا باشد، بگذار نصرانی ها باشن، هر کی باشن، مالکیت دولت، بایگری دولت از آن مردم است، از آن پرزیدنت نه. اگر که پرزیدنت گناهکار باشد بگذار برن دار کشن، خب از همون پاش میکشن، از گوشش میکشن، از گلویش میکشن کشن، لیکن بایگری مملکت از آن اون مردم است. همین گونه ای که ما هم میگویم که بایگری تاجیکستان از آن رحمانوف نه، از آن عائله نه، از آن ما است، من و شما است، از آن چینی ها نیست. از برای همین باز بعضی ها فکر میکنن که این یکم بار شده ایستاده است، نه، بلکه اینو قبلتر امان الله امینی را SSR سال 1972 در همون قصرش کشته بود، مثال حفیظ الله امینی را. بعدین صدام حسین را رفتن امریکایی ها کشتن. امیتری سیتواسیون زیاد شدگیه، یعنی که همین قصر در رمضان، یعنی که صدام جنگ کرد، صدام شیرینر بود و جنگ کرد. گپ درباره صدام یا که گپ درباره قذافی نمیره، گپ درباره دقیقاً همین کاری که کردگیه، همین کارا رو هم روسیه کردگیه هم امریکا کردگیه. بله کم نیستن که در رمضان مرده اگه زدن پرزیدنت دولت گرفتن، انا این شکله، یعنی که ایتری کارا پاراگوئه شد، در کوبا مثلا شد. ولی
بعضی از حالتها را میبینیم در تعجب میزنیم که همین روسیه با هر کشوری که رفت وضعیت اونجا بزیب شد. یعنی هر کشوری که مناسبت کرد پرزیدنتش گرفتن، پرابلمش کرده، خب ایستاد، دو بار گپ میزنه که کارش مو غلطه، ولی از این کار میتونه که پوتین سبق بگیره. خیلی مدویدوف گفت اگر شنیده باشی، یعنی این کاری کردگی ترامپ برای ما را درس میده که ما بریم همین کارا را با دیگه کشورها انجام بدیم. نگاه که یعنی که با تری چیش میمونن، ای تری چی میگن که مثلا ما هم نشید میتونستیم دستیم همین کارا کرده. مجدونارود نه ارین نمیشود من بعضی از حالاتایی که انجام شدگی است. ولی خوب دیگر یعنی که بعضی از حالات مثلا رگین امی رگینی که مثلا چند بود امی، یعنی که تو سال 89 تو پیش بوش بود که پرزیدنتی چیلم بود، یعنی که تو پیش بوش پرزیدنت ریگن انا همو یعنی که دونالد بودم رامه دونالد بود، بله دونالد ریگن، بله همو هم یعنی که کارای انجام داده بود که دقیقاً به مانند همی، ولی اون ایمپیچمنت های مثلا کانگرس بود و سلاح فروخت با ایران، یعنی بعضی از کارهای انجام داد که دقیقاً بعضی از کارهای همین کی را کرد، همین ترامپ کرد، ولی به شکل‌های دیگر. ولی این دونالد ترامپ مد به شکل دیگر همین کار انجام داد مثلا. یعنی اینا نمیخواهند که منطقه های زیر سلطه خودشون آمریکای لاتینی را از دست بتیان. یعنی اومدن خیتای، اومدن روسیه برای اینا را یک چیز امکان داره که دولت‌های بعدی یعنی که مکزیک باشه، امکان داره دولت بعدی کوبا باشه. یعنی اینا یگان در ارژانتین همین کار دقیقاً صورت گرفتگی بود. یعنی که معلوم است که چی گپ است. با همون خاطر این یک سیاست هست که نمیخواهند که کشورهایی که زیر سیطره‌اش است یعنی که از اونجا پای اینها کنده شود. ولی ما دیگر ماندگیم با پوتین و با همین روسا و با همینا. ولی این ملت اگر خودش کار را انجام داد، ولی روسا فرقیت کلان دارن از امریکا. مثلا روسیه نگاه کنه که اگر به شرط که همین قرغیزا چند بار چی کردن، چند بار مثلا همین انقلاب کردن، چیش میکنه که با هم حکومت همکاری کنه. روسا یک عادت دیگر روسا دارن که میخواهند که با هم حکومت جدید اومدگی همکاری کنن. انا ای است مثلا بشار اسد دشمنی مثلا گفتی گپو میگه که احمد شهر بود، ولی فعلا همو پلی که احمد شهر چاپ کرده است دیگه چاپش کرده است کی عبدالله. نه من نمیدونم، من دیدم که دیگه که احمد شهر پلش در روسیه چاپ کرد. نگاه که یعنی روسیه میتوند با بعضی از کارهای انجام تیاد که سیاستش کاملا فرق کننده از سیاست. مثلا امریکا وقتی که با احمد شهر مثلا درست شدن یا که این برای دنیا یک چیزی عجایب بود مثلا، ولی روسیه کشوری که دولت هم میگیره پرزیدنت میشه با همون کوشش میکنه سازش میکنه. یا که توی طالب بود نه که با طالب سازش کرد روسیه. مثلا مثلا قرغیزستان دولت گرفت، صدر جپاروف یکی از نفرای نزدیک پوتین شده است امروز. نگاه کنه منظور یعنی افراد زیادی هستن که با همونو سازش کرده میتونه در بسیاری از کارها. انا این کار داره روسیه که این سیاست در دیگه کشورها با وجود ندارد. یعنی انا این است مثلا منظور از بعضی از سیاستایی که، ولی این سیاستی که فعلا امروز گرفته شد امکان داره که در سیاست روسیه هم بعضی از تغییرات ها وارد کنه که میشیده است، یعنی که زخوت و میشیده است که این کارا را انجام داده. پس وقتی که گفتن بگم او کار منم کردم. بله من به همین چیز به همین نقطه آوردنی بودم که کلا که اگر که نگاه کنیم همون یکم اگر حفیظ الله امینی باشد بعدین رفت آهسته آهسته سال 2003 2011 و دیگر تقریبا امریکا در 5 دولت های دنیا همین گونه حالت ها را کردگی است، همین عملیات ها را انجام دادگی است. امروز روسیه به خاک اوکراین در اومدن منطقه را از آن خود کردن، این چی را نشان میدهد که گویم که به این دولت های ابرقدرت گویم که همون اجازت سازمان ملل متحد لازم نیست. اگر خواهند فردا تاجیکستان میگیرن، اگر که پس فردا اگر خواهند با یک منطقه دیگر میگیرن. همون چیزی که امروز میدویدف گفت بله حقیقت دارد. این حقیقتش تا کجا؟ البته که اگر که فردا در یگان آسیای مرکزی یگان حاکمی مقابل این رژیم که رفت همین گونه میبردارن میبرن. همین رحمانوف فردا اگر که گپ پوتین گوش نکند میگوید که از چی افغانستان نارکوتیک میگذارند کنترل میکرد تمام رفت برداشت بود از مرا همین گونه است.
انشاءالله امید میکنیم که مردم تاجیکستان بیدار میشوند و از حق حقوق خودشان دفاع میکنند و از مالکیت بایگری که در تاجیکستان است از آن مردم است از اون چیز دفاع میکنند. سلامت باشی، سربلند باشی. عبدالله بارک الله با تعلیقات زیباتون، بارک الله. خوب، بله واقعا بعضی از حالت‌های هست که یعنی که همسایه از همسایه رنگ میگیره و خربزه دیکتاتور رنگ میگیره و یعنی که دولتدارهای بعضی از منطقه ها که مثلا کشورهای دنیا تقسیم شدگی هستند به چند قطب و به چند سمت، مثلا روسیه مناطق زیر نفوذ خودش دارد، امریکا مناطق زیر نفوذ خودش دارد، یعنی که همه کشورها به حالت‌های گوناگون هستند. به همون خاطر یعنی که این چیزایی هستند که یعنی که دنیا به یک از آغاز سال 2026 این پرابلم شروع شد که خوب دیگر دیده ایستادیم که به کدام شکل است. خدا عاقبتش بخیر کنه. برادر عبدالرحمن، بله. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت. یک دقیقه برادر عبدالرحمن. برادران گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 2200 نفر 2300 نفر تماشا دارید. در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 70 نفر برای رسیدن به 227,000 نفر رسیدیم. یعنی که کوشش کنید در قضیه پادپیسا کردن کوتاهی نکنید و در گذاشتن لایکاتون هم همین خیرتون که یک برادر ناآگاه دیگری ما یعنی که آگاه شوند. بله برادر عبدالرحمن خوش آمدید، بفرمایید. سلام علیکم. باز هم حضرت درباره این برنامه گفتنیم که ما خواهی نیستیم حضرت، ما نمیخوایم امام علی را امریکا و روسیه بگیره. والله ما اگر دشمن شام باشیم امام علی را ما به این درجه خواهی نیستیم که به دست پوتین بتیم شو به دست امریکا و سی جین پین یگون کسی دیگه. مقصد ما در این بارش باید کمتر ننگ داریم. مقصد ما میخوایم خودمون بخپیم شه. همه ما تماما در این چیز همدست نیستیم. مقصد که ترامپ بیا بگیره شه امام علی را یا که پوتین بیا بگیره شه. ما میخوایم قطعی همه دولت های دنیا دوستی داشته باشیم، دشمنی نه. دوستی رنگی تری دوستی نه که مقصد اونو ما را کنترل کنن. ما همین صاحب استقلال میگم، باید صاحب استقلال باشیم که هیچ که ما را کنترل نکنن. ما کنترل کنیم ما را کنترل نکنن دیگه. بس یک دیگه کنترل کنی. مثل که امروز یک چیز میگی که خوینت میگن بس کنه نه ملت، بس کنه خوین بروری را. والله ما خوین نیستیم. ما تماما دشمنی با امام علی نداریم اگر امام علی با ما دشمنی نکنه. اگر اینقدر که مقصد میخواهیم که هم مرا خوین نگین، پس بگذارین ملت در درون تاجیکستان زندگی کنه. آخه 35 سال ایبان گذشته میگن که خوب شده است. چی خوب شده است؟ 4 میلیون مهاجر داره میگن که خوب شده است. کی جاش خوب شده است؟ میگن که در 35 سال میخواهی که تو چی شود؟ چی با در 35 سال اسماعیل نبیره امام علی میلیاردر شده تو نیست؟ ما مهاجر شدیم. برای چی وای میلیاردر شده تو نیست؟ برای چی اینا را میتونه؟ برای چی تاجیکا میروند در دبی سپورتیو چیز برای یو اف سی ساز کرده میتونن؟ برای بایهای تمام دنیا در دبی بگذره تاجیکا میرن در اوج ایپل ملت ساز میکنن. این قشا میدزن، این قشا سپیساد میکنن، میبرن ای نامی خودشون ساز میکنن، ای نامی دولت نه. برای چی این کار میتونه در حکومت تاجیکستان در دیگر دولت کرده، در تاجیکستان همی کار کرده نمیتونه؟ پس چی کمبودی بوده همیجا؟ ما چی خواهینی کردیم؟ هر دیگه دوست هم زنگت میزنه خواهینت میگه، دشمن هم زنگت میزنه خواهینت میگه. برای چند برنامه پیش گفتیم یتیموف بگیرن ما گوسپند میکشیم. همین 2 روز پیش 3 روز پیش یک امنیتی زنگ زده است میگه که این خوته در چی میبینی؟ در مرداد میبینی؟ والله میگه که مطرح میقپیم کلتا میگیریم. گفتم باشد باز هم ما اشمو نمیترسیم بگیرین کلای مرا. قپیدین بگیرین، نه قپیدین گشتن میگیرم زنده. میگه پرزیدنت آینده تاجیکستان شما میدونین که یتیموف ما ان شاء الله که یتیموف نمیشه و پرزیدنت بگذار امام علی باشه و یتیموف نه. شما میدونین میگه که پرزیدنت آینده تاجیکستان یتیموف همو سگ‌ها دیونه شدیان دیگه، نمیدونن که چی بگه. والله ما دشمن یتیموف هستم 100%. ما حالی هم ای گپم نگذاشتم. بعد زنگی امنیتی ها اینا با میگم که اگر امام علی یتیموف زندان کنم ما 2 گوسپند میکشم.
ای در شاهدی نمی خلق دو تمیکشون دو تاشی یه باری دیگه زنگ بزنن سه تاش میگم ممکن که برای گوسپانخری امام علی زندانش کنه گوسپانخری بیا خونه ما شاید که با مقطع امام علی دوست شویم باید این کالبزاکایی که میگردن با منفیت خچون با کیسه خچون کار میکنن و در دولت نام میزنن با ممکن مقطع امام علی دوست شویم با برای دولت بریم خدمت کنیم خدمت نه که مقصد بیای در اینجا مردم بفروشی زندان کنی رنگ انسان خدمت میکنیم ما ملت مونو نمیفروشیم ما هر تاجیکی بیچاره که اومدگی در اینجا کار کرده است عذاب کشه ما او را مقصد فروختن نداریم مقصد زندانی کنی نداریم اونایی که در گردش جمع شدگین سگا و پشکا اینطوری با چیتون بگم آخه که شما بیناموسین آخه شما را چیزی بگن گوشاتون چور کدگی گوش میکنه نوشنیکای برادر عبدالرحمن با خدا وضعیت یتیم فکرینی بزی بای الله ایده بازه بشکنه الله ایده بدترش کنه اونایی که امروز برای یتیم لانکوها تونمه دارونین انا که یتیموف از زندان کنن شما را میریم پشت یتیموف انشاءالله نامای همه تونم ثبت کردگی نوشتگیم کدام سگ یتیموفه والله دو گوسپند میکشم اینم امروز اگر پگاه یتیموف بگن که 150 سال ترمش کردین همینطور دو گوسپند کلاش میگیریم قربانیش مینیم با بزرگ ممکن بزرگ فایرات کنیم همون 3-4 بزرگ که هستن با فایرات چه میکنیم میگیم بیا علاوه گوسپند ترام بزن یگم ششلیکای پشلیکای میزنید همینجا انشالله فایرات رو میکنیم کالبزایی که یک کبه برای ملت خدمت دارین ملت هم میفروشن برای ملت خدمت دارین یک پاسپورت ایدنوینی 2.5-3 هزار یورو زیاد میکنیم برای ملت همین خدمت های حضرت همین پاتریوتیسم های این ما یک اونطونه که ما در هیچ خوندگی نیستیم ما نمیتونیم هیچی را ما نه پالیتیکی را میدونیم نه هیچی را نه که یک انسانی پاتریوت یک پاسپورت که 100 یورو 3000 یورو میفروشه شد همین پاتریوتیسم همین پاتریوتیسم همین باشه значит که دیگه در تاجیکستان یگم آدم چی موندگی نیست همه پاتریوت همه در کی جای ماشینی که همش پاتریوت ممکنه یک دیونه صورت دیگه ش تماشا کردم یا نمود رنگ کراکودیل گیریه داره که برای همون کودکه که کشتنش اگه اجیاتا شید خیب قپیدستیان دیگه در همه بلوگرای کونکنده و پونکنده دیگه خیب قپیدیان یا نمود کراکودیل واره گیریه داره که پدانالت کراکودیل آخی گیریه تره کی باور میکنه در پیش فوکتون سید اعظم امنیت کشت سیمومین یتیموف کشت هم مدخب بدین اگه برای همه کودک خیب قپیدیان دیگه نولیش آچات بمره هم خیلی گیریه نمیکنی چی نام دوره اونم یاتا کلبزی یا چوپلوسی پروید امید ای شیخ الامید آچات بمره تو خیلی گیریه نمیکنی اگه چی نموده دیگه یا شپلاق زد که تو چوا برای رحمان رو میگوی که یا نوار کنیم 20,000 میگیریم پیشوای ملت آدم بزرگه بر ترمش کر برآوردش اولی هم درس نگرفته است یا را تجاوزشون میکنه میگه که بسیار خوب تجاوزم کایده این تچاپلوسن این میته یعنی که به حیثیتن به عزتن به ابروان انا همین پاتریوتیسم همین ملت ما رو ما هیچ نفهمیدم چی پاتریوتیسم دروغه که کدام خچ پاتریوت میگه ای پارش نگاه میکنی بیچاره همین تاجیک کونکنده را فریب میکنه این چی خیلی وطن دوستی های وطن دوستی یک آدمی که یک تاجیک کمبغل ای کیفتش میقپه بالا میبرداره شما یک تاجیک که 2 سمپل کار کرده میبره در تمام مقامات میفروشنشه در فلانجا کار میکنه چند سم کار میکنه در ماه چند سم کار میکنه با او بیناموساش چی میکنن که مقصد اگر که بخواهی اینی قشم آرامتی اینی قشم آرامتی پاتریوتا یا بار برای روسیه که ملت چیکار در چی حال آوردگیان در روسیه بعد در همه جا فقط میشم پاتریوت میشین پاتریوتا در هیچ جا ندیدیم تون وقتی کودکه که تاجیک را که کشتن در هیچ جا ندیدیم تون پاتریوتا را حاضر شیشتگی ناوشنیکاشون با فکرم که ای گوش فیل کلونه در گوشاشون زدگی آنم خیلی چشما بلاق گوش کردیستن کی چی میگه کی چی نمیگه آخی تو کون تبو درونی ما گاب میزنم تو کون تبو درونی ما گاب میزنم پاتریوت دروغگوی والله قسم روزش بشوه که اگر همین کمک همین
Саймумин Ятимов зиндон шава ва бо Эмомалӣ ба ҳамун исломаш бар бигарда, ай чизи и шайтонӣ и бубуроя, ай ҷодуи Саймумин Ятимов ҳамаи шуморо кумтона медаронанд ба и дуруғ. بله خداوند عاقبت این ملت رو بخیر کنه و عقل و فهم هم حکومتدار هم ملت مردم ما را بتیتونیم که بتونیم برای ملت کار کنیم. این قدر دختر و داماد گفتی همه چیزا گرفتن، همه چیزا دارن، باید یک کم ترک دفیری وطن باش. با ایزانا میکشه میبرم که من یعنی که کار کرده ایسام که یعنی که بسیار کارو کردم، یعنی که خود تو چه کار کرده نکرده، یکی سخداد نکرده، بیجت کشور کرده، وظیفت های باید بکنیش، وظیفت های باید بکنیش. نه ای بودجت ای کیسه خچون اینا هیچ کار نمیکنن، اما اگر 100 یورو ای کیسه خچون 100 دلار سامان رسخود کنن، بعد ای میلاد صدها هزار سامان میگیرن. حدا کجا یک ماشینی که دزای مقصد برای اونا دوست و پای که برین هر خیلی که میکنین همین میلاد فریب کنین 100 سوم شما بگیرین 200 سوم شما رابطه. ها پاتریوت ای دیگه ده همین یوتیوب ای همه بسیار ماشینی که فقط از در تاجیکا میروه. در هر سکون میدروی فقط انمی کنکورس رفته سه در تو همین ملت تو پای شده که اون انوار باور میکنن با انوار بلد میخرن، بعد میبرن جال واتساپ میکنن که این شیطونه او شیطونه. آخه شما این شیطان که دگه پیام شیطانا میرین ابله شما این میدونن که مقصد شما را فریب میکنن، هزارها تششیت میگن که فریب میکنن، با ایناش با ای پس دیگراش میرون برای یک کنکورس مقصد میگه میبرن 50-60 تا تاکسیست میگیرن میبرن ماشیناشونا چی میکنن ویدیو میکنن ماشیناشونا 50 سومی تاکسیستا رو میتن تاکسیستا اوسو میرون با همون تاکسیستا خودشون با باور میکنن بازی میکنن به همون همین پاتریاتیزم چه اونا ورا هیچ کنه میقپه اون خواهی نیسته همین خواهی نیسته این امیر ما خواهی میگم حضرت درسته یا به هر شکل مردم هر کاری که کرده ایسن پشناکنده این همیارا من خواهی میگم هر کسی که همین ملت همین روز فریب میکنه آن او خواهی گپایی که ما میگیم مقصد ای ایروی دشمنی ما نیسته این ما با او نیستیم که مقصد همه دیگه در کجا یا فیسینه گوزینه لو کنده کون کنده سرش نیمش موه داره نیمش نه سر کلبز کدگی میگرده خواهی ند میگه آخی خواهی من در پوستی من آخی من ترا گرفتم مهاجر کردم آوردم اینا من خواهیم من خودم مهاجر من شما را مهاجر کردم آوردم من شما را گرفتم زن و گودکاتون در تاجیکستان پارتوین بخیزین بیاین اینجا پل جمع کنین بگردین در بیناموسی کنین مقصد بله در کونتون باشتا میزنن میگن که اکو بخشش کنم در پاد رسید همین ما با سر شما آوردم بچه‌تون در پیشتون میکشن همه گوشتون خب این همین خیلی ای بس ساز میشوه کی ساز میشوه کی که بچه خطت بچه پر اومد کشت بعد تو میفهمی که بعد تاثیرتون میکنه که میکشتیان برای چی سایمومین یتیموف خواهی نمیشوه اینا در تایفو که همه مقام دارو اگر که دشمن تو ما باشیم همین کار ما میکردیم اونا دوستون در تایفوکتون یک تاجیک به گناه کشت دیگه چی را نگاه میکنین ترماش نمیکنین این همی برای شما را دیگه یک دل ای تیاره اکو ویاش اکو نقپیدین این یک دل ای تیاره در پیشنو برای چی زنده نمیشوه حتی سه حرفهای روسیه میگفتین که در آینده تاجیکستان در پرزیدنت کی میشه یتیموف ما را ای امنیت زنگ زده با تاکید میکنن حقارت میکنن که برای معلمی ما هرچی نلقین در اوجه که همه تکالاتون میگیرین الله معلم تونه حاضیست 150 سال زندان کنه آمین اینمی حاض اینمی امامالی اگر نزدگی باشه بخیزه بگه دوای حکم شب بروریم 150 سال اون پگه ما زنگش میزنم اینم پگه کار پر نمیرم 2 تا گوسپند میخرم میارم یا با بیایم میشیم ششلیکواد مینیم همینجا سلامت باشی برادر عبدالرحمن الله حفظت کنه بارک الله علیکم السلام و رحمت الله و برکاته ولی واقعا همه مردم در فکر آزادی هستند تشنه و مردمی وقتی که در فکر آزادی هستند
باید حاکمی به عقل کی باشد، باید به رنگ هم مردم ببینه که هم مردم هم چی میخواه. واقعا هم خیلی بدبختی است به خدا قسم. خب بیننده گرامی 65 نفر دیگر ماند، 63 نفر دیگر ماند برای رسیدن به 227,000 نفر و 386 لایکاتون رو بگذارید بچه‌های گرامی، برادرای گرامی، خواهرای گرامی، نترسید تا اینکه بتونیم ما همه آنچه که میگیم، همه آنچه که در برنامه گفته می شود یک آدم اینو آگاه دیگه بفهمه. کمک شما همین است، یعنی که کمکی که همین قدر میتونی کرده در مبارزه همین قدر کار تا بکنی. میخوای که رحمانوف رنگ یعنی که نیکولاس مادورو بگیرن یگان گپ شوه، همین ملت آزاد شوه. پس کار بکن، برای زحمت بکش. 970 نفر یعنی که اشتراک کرده است در نظرسنجی سرنوشت مادورو را برای رحمانوف میخواهید. بله هر چی تستر میخواهم که همیتا یعنی که بیان چیکارش میکنن برام دیگه مردم در فکر نمیکنن که او پول را گرفتن در کار، پول دزدی را گرفتن در کار، نوشگری پولشم نوشگری خشم همین روز میخوام زندگی راحت داشته باشم. 77% آواز دادن و 23% نمیخوام خودمون باشیم، یعنی میخوام که خودمون میره یعنی که بخاپیم رحمانوف و همتا در محکمه عدالت ملی و یعنی که پول مول هر چی که دزدیده است باید که به این وطن و به این ملت و به این مردم بر بگردونه. گذاشتن لکاتون کوتاه نکنید. فاروق بله فاروق میکروفون السلام علیکم اکای محمد گل نازه سوزه. الله سلامت باشه برادر. دیدم که پروتستان رفته است، گفتم یا تماشا کنیم که چیگه پیغام پیشروی شده نشده. هیچی نه وقتی دیکتاتور را قپیده سنکو خدا خواهمی میگه پشک چربو خواب دیده از مردم همی دیکسی سن که یک کارکنه همی رحمانوف هم همی تا بیاین یعنی که کاتیکای سخپوت نیوایسکای میلاد بقپاش خیلی گفته اوسو سر کرده است تازه کنیم هموسو سر کرده است سوزه بخیره نه گفتم کویاس بدروم اکای محمد باز سلام علیکم. سلامت باشید. چی گپای چی شدی؟ هیچی پیش رفته سین نرفته سین یا میشه نمیشه قریب آوردگیم رحمانوف قریب آوردگیم در سکرات مرگ مردن هم نداره که خلاص این تیستره اون نام برای دعا که نام برای خدا را باید ما زنده بقیپیم پلوی غارت کردگی را ایامو غارت های کردگیش بیزار اومد در 10 سال همین 10 شوه در بین همین 10 سال ممکن که هم چانس می دزیده همه اوه برگردونن با این مردم ای کار خودش نه که از بانکوی امام علی ای مهنتی خودش ده نپرمی. این ملت تاجیک مهنتی های گنده مهنتی های اگر او مادورو باشه ای امامو رای اگر او مادورو نیکولاس مادورو باشه ای امامو رای امامو رای ما هم گفتی گفت امامو رای بدمر تماما گفتی گفت خواهی که انشاءالله که نتیجه خدا خواهی انشاءالله که کار کردن خواهی اکای محمد اقبال شما در برای کار خداوند نگهبانتون باشه. سلام با تمام مردم تاجیکستان. مایلش خواهی سلامت باشه برادر فاروق. خب بله برادرایی که یگان کس نیست اگر صحبت کردنی باشد مرحمت، چون ما چی میگن اون چیزی که در صحبتی خلاص دیگه یعنی مهم زنگ های تلفنی اگر کدومی داشته باشد اگر کدومی توسط برنامه دو خوشدنی باشد مرحمت. یعنی برنامه ما تقریبا بگیم که همه آنچه که داشتیم گفتیم و برادرایی که هستید خواهش میکنیم بی‌طرفی را یعنی که بی‌طرفی بی‌شرفی ای باید تاجیک باید این ملت باید از این مردم و از این ملت بدن ایمانتو باید کار برای وطنمون بکنیم. فردا وقتی که دستت بند میشه و زندانی میشه یا پرابلم میشه دیگه هیچ کار کردن نمیتونی ولی اون شرایط داشتگی از دستت میرود. یعنی که میتوند که 4 نفر با برادرایی که هستن دیگر رو الله اینا را حفظ کند هستن 4 نفر میتوند که یعنی که بگه که من یعنی که او قدر پول زیاد هم یعنی که مصرف نمیکنم 625 یورو که 62000 روبل یعنی که 2 نفر 62000 روبلی 124000 روبل برای یک برنامه با 2 نفر دیگر 62000 124000 با برای برنامه دیگر که
دیگر 80% مشکلات اصلاح کاملا از بین می رود. یعنی فکر کنید که 2500 مثلا یورو کاملا مشکلاتی که فعلا به سر ما آمدگی همین مشکلات دیگه از بین می رود و با اون برادرایی که معاشایی که حاضر پرداخت دارن، یعنی که دیگه انشاءالله که کار ما کاملا به یک شکلی بهتر و خوبتر می شود. پس در امریکایی، در اروپایی، در ژاپنی، در یعنی که بچه‌ای که در نیوزلند در انگلیس هستید، یعنی که زحمت بکشید، مثلا بگه که ما اینا مثال 4 کس میتونیم که 625 یورو را پرداخت با 4 کس دیگه با 625 یورو. تو کسی 4 کسی هر کسی که میتونه، فقط به یک شکل باید کارمونه انشاءالله که انجام بدیم تا اینکه بتونیم آینده خوب را با یکدیگر با کمک یکدیگر انشاءالله که انجام بدیم. چون برنامه‌های ما حالا فعلا 12-18 برنامه به خاطر یعنی که آماده برای نشر، آماده برای نشر به شکلی که یعنی که من از اوش که کردم در حالت منتجم، مثلا با همون خاطر باید که کاری را با هم انشاءالله که انجام بدیم. سلمان فارس. بله سلمان فارس. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم و رحمت الله. صدات اینجا کن. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الحمدلله خوبیم برادر. بله بفرما. صدات اینجا که آوازم است؟ آوازات هست برادر، گپ زدید. بله آوازات 100%. خداوند شما را نگهبان باشه که تیزتر زودتر خداوند تیزتر خداوند شما را پیروز بگردانه. همین اکای سلیمانی ما که جدای سلیمان هسته و پیش سازایت اینجا که هستن ها الحمدلله خوبن ها 100%. کار بار زندگیش رفته است خوبن انشالله. سلامت باشه. با گپ من که نمیشنوی دیگه یعنی که سوال میکنی سوال میتونید جواب نمیتونی جواب مفهمیده. با همون خاطر مشکل است که صحبت کنیم وقتی که من گپ میزنم تو نمیفهمی، تو گپ میزنیم و میفهمیم. با همون خاطر مشکل است. ولی برادرها دیگه در اومدن گپ زده تونستن گپا مشنویدن. بعضی برادرها وقتی که یوتیوب گیرون میمونی با اینجا میدروی بعد دیگه هردش بعدیگهش میشه، بعد تو یوتیوب کاملا خاموش کنی بعد توسط سیلکا داخل شه صحبت کنی. خب خیلی برادران عزیز و گرامی انشاءالله امیدواریم که خداوند موفقیت و پیروزی را نصیب روزگار ما میکند و ما و شما در قضیه هایی که باید به یکدیگر کار و همکاری و همه آنچه که باید انجام بدیم انشاءالله که انجام میتیم. 992 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است. خواهش میکنیم یعنی که در نظرسنجی اشتراک کنید و 401 نفر در گذاشتن لایک ها یعنی که لایک هاشون گذاشتن و عموما 56 نفر دیگر مونده است برای رسیدن به 227,000 نفر رسیدن. پس دیگر ترس کنار بمونه در گذاشتن لایک ها، در پادپیس کردن به شبکه اصلاح. انشاءالله که ما و شما باید نتیجه انجام بدیم. اون کارهایی که پدرامون و بابامون فریب کرد رحمانوف دیگر ما و شما از اون افراد نباید باشیم. باید ما در انجام کارهامون انشاءالله بهتر و خوبتر انجام بدیم. و قضیه های زیادی گوناگون دیگر است که انشاءالله در توسط برنامه های دیگرمون خداخواه تقدیمتون می شود و امیدواریم که میتونیم همه آنچه که خدمت و برای مردم گفته شدن آن مسائلی که مردم از آنها آگاه نیستند، یعنی که انشاءالله که آگاه میکنیم مردم و آگاه کردن وظیفه ما هست و فهمیدن باید وظیفه شما باشد. حقیقت وقتی میبینید روی نتابید و همه آنچه که باید انجام بدیم باید که هر یک قدمی ما و شما انجام بدید. خوب بعضی از پروژه های خیلی خوب است. برادرانی که منتظر پروژه ها بودید زنگ بزنید انشاءالله که پروژه خوب هست. پس برادرانی که هستند در دوشنبه خب البته فهمیدید منظورم پروژه هایی که هست
زنگ بزنید تا اینکه افزودت کرده شود و تا اینکه خلاصه هامون در قضیه های عمومی انشاءالله که یک جایه عمل بکنیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، دیگر از این وقت قیمتی شما را انشاءالله که نمیگیریم و خدا خواهد اگر امکان من شد روز چهارشنبه هم برنامه منبر مهاجر داریم و اگر نشد نه، ولی انشاءالله امیدواریم که میتونیم انجام داده و به خاطر ادامه پیدا کردن برنامه ها پس کوشش کنید که یعنی که همراهیتون بکنید با اصلاح تا ملت و بیدار شدن مردم انشاءالله به دست یک و یک ما و شماست. از ما یعنی که توقع دارن ملت و مردم، توقع ملت و مردم باید که یعنی که بالاتر از همه چیز باشه. چرا؟ چون ما از این ملتیم و از این مردمیم و باید برای ملت و مردمون کاری که توقع ملت و مردمون است که آزادی از چنگال رژیم اهریمن رحمانوف باید با هم یک جا کارهامون انشاءالله که انجام دهیم. خوب، در آخر دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی این مصیبت ها را از سر ما دور کند و این یعنی امام علی رحمانی کثیف و خبیثی که این ملت به بدترین وضعیت ها آورده است رسانده است و مردم چاه نابودی و تنگی وقت و به تنگی حالت و وضعیت آورده است رسانده است. الله سبحانه و تعالی سزای مناسب براش عنایت کند و خداوند رحمان و با دستان این ملت سرنگون کنه و همه آنچه که دزدیده است و غارت کرده است نصیب این ملت و مردم و این وطن شود و هر کسی به وطن و دولت و ملت خیانت میکند خداوند رسوا و روسیاش بگرداند و هر کسی در صدد نجات این ملت، خدمت برای این ملت، کار برای این وطن و دولت و ملت میخواهد انجام دهد، الله سبحانه و تعالی موفقیت و پیروزی را نصیب روزی اون نفر و اون افراد و اون گروه و اون مردمی که میخواهند نکویی و یعنی که حالت خوب برای دولت، وطن و ملت بیارند، الله برای اونها بردباری نصیب روزی بگرداند و خداوند همه آن زندانیان بیگناهی که در زندانهای منحوس رحمانوف قرار دارند، خداوند زندانیهای بیگناه ما را از زندان آزاد نماید. الله سبحانه و تعالی تمام موفقیت و همه برادران و خواهرانی که در آرزو و صدد آزادی هستند با هر کاری که انجام میتیند خداوند در صفحات اعمال ایشان خیر و نکویی زیاد عنایت کن و همه آن کوشش های به خرج میدهند، شب زنده داری ها، فکر کردن، نقشه کشیدن، همه آن چیزی که فکر دارن الله سبحانه و تعالی نصیب و روزی همه اون برادران نیک گفتار و نیک کردار و نیک پیندار ما که در صدد نجات این ملت وطن و مردم هستند خداوند برای اونها اجر زیاد جزیل نماید. اگر چنده که با انجام کارهاشون که فکر میکنن ناقص است، خداوند نقص ما و نقص تمام برادران دستن در کار الله با بزرگی و عظمت خودش با بزرگی قبول نماید برای ما و شما نجات و پیروزی را از دست این رژیم منحوس رحمانوف نصیب و روزی بگرداند. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.